یه تابوی داشتن اسپانسرم، یعنی انگار دوست ندارن اسپانسر داشته، مجبورن اسپانسر داشته باشه. حال مزاحم بودن تبلیغ در فضاهای دیگه به پادکست انگار منتقل شده. یعنی من به عنوان یک رسانه دار نیاز دارم به این پوله، به این حمایته، اما نمیخوام این مال من باشه. یعنی من این نیستم من پادکستم که از 30 ثانیه دوم شما دارید میشنویدش. انگار تو چند تا از برندها رو میشناسی که به این میزان بلوغ رسیده باشن که نیازهای خودشون رو رفته باشن پیشنهاد بدن به رسانه ها، به کسب و کارهای دیگه که بخوان توش حضور داشته باشن؟ من خیلی کم میدونم. چقدر بیزینس حاضره این ریسک رو بپذیره که عقب‌تر بایسته و این عقب وایسادن لزوماً به این معنی نیست که من دارم فرصت‌هایی رو از دست میدهم. باید تو انقدر درونیش کنی، انقدر سوار ماجرا بشی، هم کامیونیتی رو که میخوای باهاش ارتباط بگیری بشناسی، هم اون مدیومه رو شناخت کافی رو داشته باشی که بدونی مدل حضورت چه مدلی باشه. دقیقاً. برای ما در پیار آگاه فکر می‌کنم مثلا اینجوری بوده که ایدئالمون این بوده که بتونیم خیلی در پادکست ادغام بشیم، در اون رابطه شخصی که بین شنونده، مخاطب و پادکستر شکل گرفته، یک عامل مزاحم جلوه نکنیم که حالا یه 30 ثانیه است و اینو بزنیم جلو، بریم به موضوع اصلی برسیم. پادکست یه جاییه که من ارتباطم خیلی شخصی تر از رسانه‌های دیگه است. چرا دارم گوشش میدم و بین پادکستر و مخاطب داره یک ارتباط عمیق تری نسبت به رسانه‌های دیگه شکل میگه. من انگار حرف این آدمو قبول دارم، ولی انگار که خود پادکسترها هم تو ذهنشون ایده های متفاوت نیست از مدل اسپانسری دیگه. اونم شاید تجربه بهش دیکته کرده. آره که این جواب میده. من چرا خودم رو بخوام اذیت کنم؟ تو وقتی دلی هستی باید خلاق باشی دیگه. آفرین. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی که ببینیم من و الهام در مورد چه موضوعاتی با هم صحبت کردیم، خواسته همیشگیمون رو میخوام بهتون بگم. هدف ما بین‌المللی کردن این پلتفرم و این برنامه در یک بازه زمانی 5 سال است. تمام تلاشمون رو داریم میکنیم، استمرار به خرج میدیم، لحاظ کیفیت تولید کیفیتمون رو بالا نگه میداریم، لحاظ محتوایی کیفیتمون رو بالا نگه میداریم. به کمک شما احتیاج داریم. کوزی کورنر رو معرفی کنید، کمک کنید جامعه مخاطبمون رشد کنه. اینطوری فضا و فرصت این رو به ما میدید که بتونیم سراغ مهمونهای غیر فارسی زبان هم بریم ببینیم با الهام در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینم چطوری الهام؟ مرسی، خیلی خوش اومدی به کوزی کورنر. مرسی از دعوتت. خیلی خوشحال شدم که اینجا پیش شما و بچهای کوزی کورنر هستم. برای من خیلی افتخاره. قربونت، لطف داری. مسئله برای من این بود که چرا یک کسب و کار باید به عنوان اسپانسر، شریک تجاری یا حتی سرمایه گذار توی فضای پادکست و ویدیوکست حضور داشته باشه. دیدم یکی از بهترین گزینه‌ها آگاه میتونه باشه، به خاطر اینکه توی همین 2-3 سال اخیر که ورود کرده به این حوزه، فکر میکنم اگر اشتباه نکنم 60-70 بار تجربه همکاری با پادکست ها رو داشته. بله. با بچه‌ها که صحبت کردم متوجه شدم که یک بخش ماجرا شیطنت شخص خودت بوده به عنوان مدیر روابط عمومی آگاه، اگر اشتباه نکنه. درستم. از علاقه شخصی من قسم به پادکست بی تاثیر نبوده تو این قضیه. همین گفتم بیا امروز با هم بشینیم و کنجکاوی کنم ببینم اول از همه دغدغه‌های اصلی یک کسب و کار وقتی میخواد بیاد به عنوان اسپانسر یا شریک تجاری، چون من این دوتا رو جدا میدونم، حالا جلوتر تو مسیر توضیح میدم زاویه‌ام نسبت بهش چیه، یا حتی سرمایه گذار چیه، به صورت کلی اول از همه، بعد آروم آروم ببریمش متمرکز بشیم روی خود حضور در پادکست که ببینیم تو این حوزه دنبال چیه، یک کسب و کار دنبال چه چیزیه برای اینکه بخواد بره اول از همه اسپانسر یک
مجموعه، شخص، برنامه یا هر چیز دیگه ای بشه؟ قطعاً تو وقتی وارد یک رسانه‌ای مثل پادکست میشی که یه ویژگی‌های خودشو به عنوان یک مدیوم داره، نباید توقع اینو داشته باشی که من همون دستاوردها و همون در واقع آورده‌هایی رو به عنوان یک بیزینس، به عنوان یک اسپانسر در یک پادکست خواهم داشت که در فضای رسانه‌های دیگه. بنابراین وقتی میای سراغ پادکست، یک نیازهای دیگه‌ای داری که داری این همکاری رو انجام میدی. اول به صورت کلی نیازها رو بگو، بعد بیا ببریمش سمت نیازهای اون پادکست. بیزینسه. آره. ببین نیازهای بیزینس‌ها چند دسته هستن دیگه. خب شما یه زمانی دارین مثلا دیجیتال مارکتینگ میکنید، دنبال استیشن و لید میگردین در حوزه تبلیغات خودتون و میخواین در واقع به صورت مستقیم بفروشینش. یه محصولی دارین و میخواین یک محصولی رو در واقع پرزنت کنین و بفروشین و هیچ راهی نداره جز این که شما وارد تبلیغات دیجیتال یا پرفورمنس بشین، بنر بگیرین این ور اون ور. یک زمانی هست که شما دارین در واقع به دنبال این هستید که یک اورنسی رو راجع به در واقع برندتون توسعه میدین و میخواین صدای برند شما در فضای رقابتی یا در فضای عمومی بیشتر شنیده بشه. این هم باز دوباره یه حالته. یک حالت دیگه هم هست که شما به دنبال اینید که ارزش‌های برندتون رو پوزیشن بکنید. یعنی شما حتی به دنبال این نیستید که بگم صرف اورنس نسبت به برند. شما دنبال این هستید که از برند خودتون اون شخصیتش، اون ارزش‌هاش رو به نمایش بذارید و به آدم‌ها بگید که من کی هستم. شاید شما همه جا این فرصت رو ندارید. شما حتی اگر کار پیاری هم دارید میکنی و دارین سعی میکنین که یک صدای برند رو در فضای رسانه‌ای یا در فضای آفلاین افزایش بدید، همه جا فرصت این رو ندارید که در مورد ارزش‌های برندتون، در مورد هویت برندتون حرف بزنیم. به نظرم کم جاهایی پیش میاد که ما این فرصت رو داشته باشیم که به عنوان یک بیزینس دارم میگم که بتونیم در مورد این چیزا، در مورد اون وجهه‌ای که دوست داریم عمیقاً در یک ارتباط شخصی در موردش حرف بزنیم و معرفیش بکنیم، بتونیم حرف بزنیم. یعنی فضاهای کمی هستن توی این زمینه که من خودم فکر میکنم که به خاطر اون ماهیتی که پادکست ها دارن خیلی فرصت خوبی هستن برای اینکه برندها بتونن اون چیز شخصی ترشون، اون چیز عمیق ترشون نسبت به برند خودشون رو به نمایش بذارن و معرفیش بکنن. حتی چیزی که شاید درگاه‌های دیگه خیلی راحت به شما این رو نمیده. اما اینکه چطور این اتفاق میفته هم باز دوباره خودش مسئله است. یعنی شما چطور با مدیومی مثل پادکست برخورد میکنید؟ گفتی که اگر میخواد خیلی عمیق‌تر و شخصی سازی شده تر بله. بیاد جلو بره سمت فضای پادکست، ببین تو میتونی توی رسانه‌های عمومی مس مدیا باشی، میتونی بری سمت فضای چاپی، میتونی بری تو رویدادها حضور داشته باشی. اونها رو داری چطوری طبقه بندی میکنی که میگی اگر میخوای شخصی تر باشه برو سراغ پادکست؟ ببین تو مثلا فرض کن که تو آفلاین چی هستی، شعار کمپینی داری، بعد داری اونو پروموتش میکنی و داری در خدمت فروش هستی دیگه. یا اگر مثلا تو داری توی یک همایشی هستی، داری یک پولی رو پرداخت میکنی که به عنوان اسپانسر بیای بشینی توی لوگوت بیاد یا نمیدونم پرچمت بیاد یا یه تیزری از شما پخش بشه، باز شما در خدمت فروش هستین. یعنی میگم شما دارید تلاش میکنید که خودتون رو در یک جمله، در یک فرصت کوتاه به نمایش بذارین که لزوما اون نمایشه همیشه با ذات برند شما یک صدا نیست. نمیگم که هیچ وقت نیستا، میگم یک فاصله ای بینشه. شما ممکنه یک به اصطلاح چی میگن، یک شعار کمپینی دارین، یک ایده‌ای دارین که اونجا دارین در قالب اون کار خودتون رو جلو میبرین. ولی وقتی که شما بتونید در دل پادکست ها، باز میگم همیشه هم نیستا، یعنی شما فکر نکنین که من حالا دارم میگم که تو پادکست این امکانو میده همه جا و همیشه انگار این آپشن هست، ولی انگار فضای بیشتری به شما برای این ماجرا میده که یک ذره یک رابطه شخصی تری با یک مشتری بالقوه، به یک کسی که میتونه شما رو قرار بده در به اصطلاح در تاپ آف مایند اون آدم قرار بگیرید، انگار فرصت بیشتری به شما برای این کار میده. اینجا دنبال این نیستید که لزوماً بفروشید، دنبال این نیستید، شاید دنبال یک سری کارهای دیگه‌ای هستید.
یکم حالا میتونه جنسش کار فرهنگی طور هم بیشتر باشه به خاطر با ذات یه ذره پادکست ها، یه ذره تو کاتگوری مسئولیت های اجتماعی یک برند هم میتونه بشینه، ولی انگار جاییه که میتونه همه چیزو در کنار هم قرار بده. یعنی هم مسئولیت اجتماعی تو باشه، هم مارکتینگ تو باشه، هم پیار تو، هم برند تو باشه. اگر بشه اون در واقع فضای به اصطلاح ادغام تو با ماهیت اون پادکست به درستی اتفاق بیفته، میتونه این فرصت رو به تو بده که خیلی خوب ازش بهره برداری کنی به نفع برندت. برداشتم از صحبتت این بود که تو جاهای دیگه تمرکز به این صورته که ما بریم صرفاً آگاهی برند رو ببریم بالاتر، اورنس رو ببریم بالاتر، یا اگر توی کمپینی داره اون حضور اتفاق میفته در راستای پیام‌های بله. اون کمپین اون باشه، کمپین و اون محصول خاص در واقع جلو بره. ولی توی فضای پادکست داریم میریم رابطه و احساس مخاطب با برند رو هدف قرار میدیم و میریم به خاطر اینکه خود پادکست ماهیتش یک رسانه‌ایه که ارتباط عمیق‌تر با مخاطب برقرار کرده، ما هم کنار اون پادکست و پادکسته قرار بگیریم تا بتونیم ارتباط عمیق‌تر با مخاطبش داشته باشیم. میگم همیشه اتفاق نمیافته، چون باز دوباره توی بحث پادکست هم یک پیچیدگی وجود داره. باز انگار یک سری از پادکسترها با اسپانسر به عنوان یک دیگری برخورد میکنن، یه عامل مزاحم در واقع که انگار اینجا هم میخوان حضور داشته باشن، ولی چون مسائل مالی وجود داره مجبورن که انگار تحملش بکنن. ولی میگم میتونه این فضای اینجوری نباشه، میتونه این فضای خیلی فضای دلچسب تری باشه. چرا فکر میکنی خود پادکسترها یا برنامه‌سازا مقاومت دارن؟ ببین تجربه ما به عنوان یک مجموعه بیزنسی با پادکسترها خیلی متفاوت بوده. یه جایی بوده که خیلی ارتباطمون خوب جلو رفته، همونی شده که میخواستیم، در واقع اتفاقا خیلی هم نمیخواستیم که برندمون اون جلو باشه و قابش کنیم و اینها. خیلی پادکستر در واقع تلاش کرده که ما رو با محتوای خودش، با لحن خودش ادغام کنه و از ما یک تصویر هماهنگ با پادکست خودش خواسته شما این بوده یا خواسته تولید کننده؟ دو طرف بوده دیگه. ممکنه بعضی از بیزنس ها اینو نخوان از پادکسترها، یعنی بخوان همون 30 ثانیه اولش مثلا فلان بیزینس اسپانسر ماست و یک توضیح رو، شاید خیلی از بیزنس هم همینو میخوان از پادکستر. ولی برای ما در پیار آگاه فکر میکنم مثلا اینجوری بوده که ایدئالمون این بوده که بتونیم خیلی در پادکست ادغام بشیم، در اون رابطه شخصی که بین شنونده، مخاطب و پادکستر شکل گرفته یک عامل مزاحم جلوه نکنیم که حالا یه 30 ثانیه است و اینو بزنیم جلو، بریم به موضوع اصلی برسیم. خیلی جاها اینطوری بوده، ولی خیلی جاها هم رسیدیم به اون حالتی که با خلاقیت پادکستر و با مثلا با هر حال جلساتی که گذاشتیم، با هم فکری هایی که کردیم، به ایده هایی رسیدیم که در واقع اون بیزینس به خوبی در ماهیت، در جنسش، در لحن اون پادکست ادغام شده و مخاطبم احساس نکرده که من یک عامل مزاحم هستم در این پادکست و شنیده شدیم به عنوان یک بیزینس. خب الان من یه سوالی ایجاد میشه. شما به صورت مستقیم با پادکست ها ارتباط میگیرید؟ بله. فکر میکنم نکته این بوده. خب چون یه سری از برندها از طریق ایجنسی ها دارن این کارو میکنن. تو اون مدل گفتگو تو میبینی انگار یه بریفی آماده شده و یهو برای 10 تولید کننده محتوا داره فرستاده میشه و اصلا براشون اهمیت نداره این اتفاق چجوری میفته، در هم تنیده هست با محتوای اون پادکست یا نیست. بله دقیقاً همینطوره. ببین اگر بخوای که اونطوری برخورد کنی باهاش که اصلا نیازی نیست با پادکستر در ارتباط باشی، شما اصلا به پلتفرم تبلیغات تو میدی. شما مثلا وقتی توی تبلیغات تو مثلا تبلیغات در واقع دیجیتال باش برخورد بکنی، اون وقت کست باکس هم میشه یک پلتفرمی که داری توش تبلیغات انجام میدی. 30 ثانیه اولش در واقع یه تبلیغی از بیزینس پخش میشه و بعدم پادکستر میاد و معرفی میکنه و در واقع پادکستش رو شروع میکنه، موضوع رو میگه و جلو میره. اصلا نیازی نیست حتی با در واقع با پادکستر ارتباطی داشت، چون شما با پلتفرم در واقع در ارتباطی، مثل همونطور که مثلا یک پیری رولی به یوتیوب برای تبلیغات میدید.
ولی توی این جنسی که من دارم راجبش الان با هم در موردش صحبت میکنیم، در واقع این طوریه که تو جلساتی با پادکستر داری، پادکستر عمیقاً بیزینس شما رو میشناسه، محصولی که شما دارین در موردش صحبت میکنین و دوست دارین که انگار یک فرهنگ سازی در موردش اتفاق بیفته رو دارین عمیقاً میشناسینش به اون پادکستر، شما رو مطالعه کرده و نشسته فکر کرده به این که من چطور میتونم راجع به این بیزینس حرف بزنم به نحوی که آزاردهنده نباشه، به نحوی که مخاطب من به اصطلاح احساس نکنه که ای بابا اینم که همش داره میره اسپانسر میگیره و یک مزاحمتی و اون خط و ربط پادکست رو از بین ببره. این دیگه یه جایی هم هنرمندی در واقع پادکستره و هم صبر و حوصله بیزینسه که چطوری اینها رو داره به هم دیگه ربط میده و نیازمند یک سری در واقع خلاقیت ها هم هست. یعنی شما نیاز دارین که به عنوان یک بیزینس خیلی هم دنبال این نباشین که برندتون رو میگم مثلا تابلو بزنید و یه جایی خیلی اصرار داشته باشید به برند خودتون. بیشتر انگار دارین محصول رو و اون خدمت رو در واقع به عنوان یک لاین خدمتی معرفیش میکنید که ممکنه که حالا منفعتش مستقیم برای شما باشه یا کسان دیگه‌ای که در این بازار هستن. حالا شاید مثلا بهتر باشه که راجع به یه سری از مفاهیم دیگه هم اینجا صحبت بکنیم که انگار این حرف من عمیق‌تر گفته بشه. در واقع انگار که من دارم یا راجع به یک بحثی از فرهنگ سازی هم حرف میزنم. میدونی مثلا من همیشه توی این قضیه دیجیکالا توی ذهنم هست، یه زمانی که در واقع انگار دیجیکالا به عنوان یک برند داشت تلاش میکرد که مثلا فرهنگ خرید آنلاین رو برای ما جا بندازه، که من میتونم به جای اینکه برم در مغازه مثلا بشینم توی خونه ریویو بخونم و از همونجا هم خریدم و انجام بدم، کامنت ها رو بخونم، برداشت ها و داشت این فرهنگ رو جا مینداخت و الانه که ما خیلی راحت انگار میتونیم از هر پلتفرمی در واقع داریم خرید میکنیم، انگار داشت به همه پلتفرم های این حوزه خدمت رو میرسون. گاهی ما هم که در واقع دیسراپت کرد دیگه کل اصلا فضای ریتیل و خرید و مثلا همه رو متحول کرد دیگه. میگم گاهی بیزینس در حوزه پادکست وقتی وارد میشم انگار این رسالت توی ذهنش، حداقل ما توی ذهنمون بوده که من وقتی دارم در مورد یک فرهنگ جدید از سرمایه‌گذاری دارم حرف میزنم، دوست دارم این فرهنگ رو جاری کنم. کجا؟ اونجایی که مخاطباش اینجوری این مخاطب‌ها رو داره، در جامعه مخاطبانی وجود داره. کجا در واقع داره اتفاق میفته؟ اونجایی که من رابطه عمیق‌تری بین پادکستر و مخاطبش فراهم شده و راحت‌تر انگاری فرهنگ سازی اتفاق هم میتونه بیفته، تا یه جایی که من صرفا رفتم بیلبورد آفلاین زدم مثلا صندوق سرمایه‌گذاری فلان. حالا من بیشتر شاید دارم برای راجع به آگاه حرف زدم چون بیزینس ما بیزینس مالی هست، ولی هر بیزینسی در واقع بعد اینو تو ذهنش ممکنه داشته باشه که من دارم فرهنگ یک چیزی رو در واقع رواج میدم. ممکنه سودش به حال من باشه، ممکنه به حال رقبا من باشه، ولی در واقع دارم جامعه رو متاثر میکنم از یه چیزی. و وقتی که برند به اون بلوغ رسیده که داره جامعه رو متاثر از یک مسئله میکنه که میدونه درسته و در بلند مدت همه ازش سود میبرن، من اینجا احساس میکنم اونجاییه که پادکست ها خیلی خوب میتونن به بیزینس ها کمک بکنن، اما نیاز به یک بلوغی هم در بیزینس ها داره که و همینطور تولید کننده محتوا. دقیقاً چون یه اشاره‌ای داشتی یه مقاومتی هم اونور وجود داره. یه تابوی داشتن اسپانسرم، یعنی انگار دوست ندارن اسپانسر داشتن، مجبورن اسپانسر داشته باشن. بذار یه نکته جالبی رو اینجا باز کنم چون فکر می‌کنم مکمل صحبتات میشه. تو گفتی که اگر من بخوام صرفا حضور داشته باشم، دیده بشم، میتونم برم مثلا یوتیوب با ایکست قرارداد ببندم، با اسپاتیفای، با میزبان‌های پادکست که در شروع پادکست نگاه میکنن ببینن IP شما از کدوم کشور تبلیغ پخش میکنن، با شنو تو کار کنن، با شنو تو اصلا کار کنن. مثال برم اونجا فضای تبلیغاتیه رو بخرم. بله دقیقاً. اینه که تو بیلبورد تو خیابون رو حالا به جاش یه بیلبوردی و تو اون پادکچرها تو فضای پادکستینگ داری برای خودت میخری برای اینکه دیده بشی. این رو من زمانی که برنامه ساز پادکستر فضای حضور برندها و سازمانها رو از این جنس میفروشه اسمشو اسپانسرشیپ میذارم. یعنی تو مثال یه باکس مثلا 30 ثانیه‌ای تو شروع
پادکستت داری، توی بخش اینتروش بعد از این که مثلا تیزرت پخش شده داری، اختصاص میدی به معرفی. آماده است. 30 ثانیه از روی متن. آفرین بیسیک ترین چیز. این رو من اسمشو اسپانسرشیپ گذاشتم. اما مشارکت تجاری یا پارتنرشیپ برای من همون جنسیه که تو داری در موردش صحبت میکنی. مثلا یا حامی بودنه دیگه. من حامی تو هم که تو محتوا تولید کنی، در عین حال هم من میخوام یک فرهنگ سازی این وسط اتفاق بیفته. من خیلی عمیق‌تر میبینم، یعنی کاملا یه مشارکت تجاری دارم میبینمش از این جنس که من میام محتوام رو در هم تنیده میکنم با تو. حالا میتونه قصه تو باشه، میتونه تاریخچه تو باشه، میتونه در مورد برند ولیوها و یه سری از موضوعات و مسیجینگایی که میخوای انتقال بدی باشه. میشه در مورد فرهنگ اون. آفرین، خیلی عمیق‌تر. این نیازمند یه چیزیه حسین، نیازمند اینه که پادکستر هم این رو عمیقاً درک کرده باشه که میشه این فضاها رو خلق کرد. ببخشید من پادکستر نیستم ولی در جسارت میکنم و در مورد این قضیه نظر میدم. نه بالاخره تو همیشه اونور میز نشسته بودی و با آدم‌ها داشتی صحبت میکردی، مقاومت‌ها رو دیدی، موضوعات رو دیدی و از اون و هم خواسته های خودت رو روش آگاهی، خودت منظورم شخصیت حقوقیت یا و همین که با طرف مقابلت عموما جنگیدی چون نیازها و مقاومت‌های اونا رو هم کامل بهش آگاهی داری. ببین مسئله اینه که پادکست حالا از خیلی از عمرش تو ایران نمیگذره دیگه، خب ولی یک رسانه مدرنی بوده با ویژگی‌ها و امکانات مدرن. اما پادکسترها یه جایی به عنوان اسپانسری سنتی بهش فکر کردن. میدونی چی میگم؟ بله. یعنی با فضای اسپانسری که میتونه در پادکست ها وجود داشته باشه مثل مدیوم های دیگه رفتار شده. در حالی دست که خودشون هم نبوده ها. میدونی چرا؟ چون این بندگان خدا یه کار اشتیاقی و دلی رو شروع کردن و بعد مارکترها، کسب و کارها، آژانس‌ها رفتن همون برخوردی که بیرون داشتن با محتواهای دیگه انجام میدادن رو انجام دادن. به من یه مثالی مثلا میزنم. یه رویکردی الان وجود داره که پایه‌گذارش هم آژانس‌های تبلیغاتی بودن، اومدن چون با یه پادکستی توی شروع همکاری رسیدن به یه تعاملی که بر اساس 1000 تا پلی یا 1000 تا دانلود قیمت گذاری شده، اون پرفورمنسی آفرین. الان از سال 94 تا الان این مدل گفتگو شکل گرفته و از دید من کاملا اشتباهه. دقیقا خدا شکر که در اینجا با هم خیلی تفاهم داریم. خب چرا این حرفو دارم میزنم؟ چون مثلا یه برنامه عمومی که در مورد اخبار روزه نباید متفاوت باشه با یه برنامه فوق تخصصی که یه مخاطب خیلی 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 خاص و نیش و متخصص رو داره. چطوری میخوای؟ چطوری میخوای این دوتا رو با هم وضع کنی؟ دقیقا یک بستر رسانه‌ای که ماهیتش و ذاتش داشته کلی آپشن در حوزه به قول تو در واقع اون پارتنرشیپ به تو میداده، تبدیل شده به یک فضایی که من بیام 30 ثانیه یک چیزی رو از روش بخونم و کارمو شروع کنم. انگار تا اونجا کارم نبوده، یعنی تا اونجا اسپانسر بوده، 30 ثانیه از روی کاغذ چیزی براش خوندم، از الان به بعد خب سلام، حالا اومدیم امروز در مورد فلان چیز با هم صحبت بکنیم. یه سریاشون که میان اولش هم میگن الان میخوایم فلان کنیم، اگه دوست داری بزنید جلو. نه آره میگم بزنید جلو. بابا تو پول طرفو گرفتی به جایی که تازه آدمو تشویق کنی که گوش بدید در مورد برنده که کمک کرده شما صدای من رو بشنوید صحبت کنی، میگی بزن جلو 15 ثانیه من میخوام تبلیغ بخونم. همون حال مزاحم بودن تبلیغ در فضاهای دیگه به پادکست انگار منتقل شده. یعنی ما انگار همیشه تو ذهنمون اینطوریه که تبلیغ یه چیز مزاحم است و من باید از این سریع رد شم. و خیلی از پلتفرم ها توی خیلی از مثلا فضاهای رسانه‌ای که تبلیغات وجود داره این اتفاق میفته دیگه. رسما مثلا شما اون به اصطلاح تبلیغی که اون پایین میاد و سریع میبندید، اون بالا هر چی هست اینا مزاحمن روی صفحه وب شما و سریع اینها رو میبندید. دقیقاً انگار همین روحیه، همین ذهنیت وارد فضای پادکست هم شده. یعنی من به عنوان یک رسانه‌دار
نیاز دارم به این پوله، به این حمایته، اما نمیخوام این مال من باشه. یعنی من این نیستم من پادکستم که از 30 ثانیه دوم شما دارید میشنویدش انگار. اون ادغامه که باید به صورت طبیعی و این همکاریه به صورت طبیعی هم آوردهش رو برای قطعاً بیزینس ها بیشتر میکنه و میل بیزینس ها به همکاری با پادکست ها رو بیشتر میکنه و همین که برای خود پادکستر و هم برای مخاطب پادکست در واقع لذت بخشتر میشه رو انگار از دست دادیم این فضا رو. خب شخص الهام ازهری چه ویژگی داشته که دنبال چنین مدل همکاریه؟ چون توی همین 21 ماهی که ما لانچ کردیم کوزی کورنر رو، بارها نشستیم با کسب و کارها وارد مذاکره شدیم، ولی کمتر دوست دارن از این جنس باشه که وقت زیادی رو بخوان صرف کنن، انرژی زیادی رو بذارن، یک محتوا و یک خروجی اختصاصی براشون توسعه پیدا کنه و تولید بشه. تو اول از همه خودت چه ویژگی هایی داشتی و بعد بیا به من بگو کسب و کارت چه ویژگی هایی داشته که این مدلی دوست داشتی حضور داشته باشی، نه اینکه صرفاً یه متن آماده 30 ثانیه‌ای خونده بشه. البته اینو هم بگم که ما همیشه هم در این مدل همکاری موفق نبودیم. ما موردهایی داشتیم که تونستیم این موفقیت رو به دست بیاریم بالاخره. قبل اینکه بخوای بگی، بگو چه خواسته هایی داشتی و چی شد. یه سری جاها داری میگی بهش رسیدیم و چه چیزهایی مانع شد که نذاشت بشه. یکی که در مورد خود بیزینس بخوام بگم، ما بیزینس سختی هستیم، بیزینس مالی بیزینس سختیه. چه بابت داری میگی؟ از لحاظ اینکه تو مثلا محصولات مالی رو بخوای به یک مشتری در واقع خیلی ارائه بدی سخته. به جای اینکه مثلا بخوای شما ماست بفروشی، شیر بفروشی، FMCG مصرف روزانه است، طرف احتیاج داره، ولی مالیه یک چیزیه فراتر از اونه. که شما باید مثلا در واقع یک پول مازاد داشته باشی که الان بخوای بری اینو سرمایه گذاری بکنی در یک جایی و بعد من بهت بگم که خب الان اینجا جای خوبیه. بنابراین پس ذات محصولی که ما داشتیم یکم پیچیده و سخت بود. دو این که من خودم پادکست خیلی گوش میدادم به صورت حرفه‌ای، خیلی با این جامعه درگیر بودم، بنابراین این بی تاثیر نبود که احساس کنم که میشه از این مدیوم کارهای زیاد و استفاده های زیادی برد، چون خودم به عنوان یک شنونده حرفه‌ای گوشش میدادم و میدونستم که چه نیازهایی این وسط وجود داره، چه آزرده خاطری هایی وجود داره این وسط، یعنی چه در واقع مخاطب چه آزاری میبینه از حضور اسپانسر. به دنبال این بودیم که یک ارزش‌ها و فرهنگ‌هایی رو هم در واقع نشر بدیم. یعنی ما اگر می‌خواستیم محصولی رو بفروشیم، نیازمند این بود که در ابتدا فرهنگش رو نشر بدیم. مثل همون کاری که در واقع دیجیکالا می‌کرد. می‌دونید چی میگم؟ به یک نوع دیگه، به یک کاتگوری دیگه. یعنی من اگر می‌خواستم به آدم‌ها بگم که ببین فلان صندوق سرمایه‌گذاری خوب است، بیا مثلا این رو بخر و پولتو بیار به جای بانک بذار اینجا، من لازم بود قبلش فرهنگ سازی اصلا در این حوزه انجام بدم. بنابراین کار من سخت بود به عنوان یه نیاز به چطوری داشتی ورود می‌کردی؟ یعنی به عنوان مسئولیت اجتماعی حتی داشتی به چه میدونم زینفانه کسب و کار میگفتی؟ اون هم ابتدای انگار صحبتم گفتم، انگار یک ترکیبی از کار PR، CSR و مارکتینگه. یعنی همه چیز در خدمت همه که در نهایت ممکنه به فروش هم کمک بکنه. اما انگار لازمش این بوده که تو یک فرهنگ سازی رو همین وسط انجام بدی تا بتونی به اهداف خودت برسی، که لزوما اهداف بعدی هم نیستن، ولی چون جامعه ازش دوره مجبوری که قصه‌ش هم بگی، فرهنگ سازیش هم بکنی. و نکتهش چی بود؟ نکتهش این بود که خب ما در همه مدیوم ها بودیم، داشتیم کارهای تبلیغاتی یا کارهای پیارمون رو در اکثر مدیوم هایی که در واقع به صورت تخصصی با ما در ارتباط بودن داشتیم انجام میدادیم. این شد مکمل بقیه فعالیت‌ها. این نیاز مکمل از چه جهت بود؟ از جهت که یک تارگت دیگه ای رو به ما میداد که ما میتونستیم اون فرهنگ سازی رو توش رقم بزنیم. بیا یه ذره عمیق‌ترش کنیم. ما در مورد این صحبت کردیم که یه سری از کسب و کارها نگاهشون کامل پرفورمنسیوه، داره عملگرایانه به موضوع نگاه میکنه، دنبال یه سری KPI خاص هست. خب اینجا نمیشه خیلی دقیق KPI براش. آره. خب تو چطوری مدیرای بالا دستت یا زینفای مجموعه رو داشتی راضی میکردی که این حضور رو داشته باشن وقتی نمیتونستی با اون دقت گزارش بدی؟
ببین یه میزانیش رو که خب حالا تلاش میکردیم که از طریق گزارش‌های عدد و رقمی از طریق میزان بازدید و اینها انگار که پوشش بدیم. اما مسئله جایی آخه بود که کیفیه ببین. آره خیلی کیفیه. خب خیلی کیفیه. همون مثالی که زدم، چون میدونم 2 میلیون آدم 15 ساله اپیزود تو رو گوش داده باشن، چه ارزشی برای تو داره وقتی که داری یه سرویس مالی رو میفروشی که آدم مثلا 35 ساله 40-50 ساله میخواد استفاده کنه. ببین اینجوری تو ذهن ما بوده که یک نوجوانی که قراره تا چند سال آینده وارد بازار مالی بشه و سرمایه گذاری بکنه، اسم منو یک جایی شنیده باشه، یک جایی که خیلی ناخودآگاهشه ولی در تاپ آف مایندش قرار گرفته. اچیومنت های فست فودی برامون مد نظر نبوده. پادکست یه جاییه که من ارتباطم خیلی شخصی تر از رسانه های دیگه است. چرا دارم گوشش میدم و بین پادکستر و مخاطب داره یک ارتباط ناخودآگاه یا حالا خودآگاه عمیق تری نسبت به رسانه های دیگه شکل میگه. من انگار حرف این آدمو قبول دارم که دارم میشنومش، پیوسته. انگار یک اعتمادی بین من و اون شکل گرفته. بنابراین وقتی تو به عنوان اون حامی یا اسپانسر وارد فضای اون میشی، اگر اون ادغامه به صورت طبیعی اتفاق افتاده باشه، آدم‌ها خیلی راحت تر تو رو میپذیرن و در ذهنشون ته‌نشین میشی تا زمانی که صرفاً بخوان فقط مثلا بیلبورد تو در یک جایی ببینن. انگار ماهیت پادکست میاد اتچ میشه به این و تو رو کامل میکنه. یک فضایی رو برای تو خلق میکنه که این فضا برای تو دستاوردهای بلند مدت تری داره. یعنی هم در عین حال که محتوا مثلا اورگرین هستن و در طول سالها میتونن شنیده بشن و تو به عنوان اسپانسر حضور داری، در عین حال رابطه‌ای هم که بین پادکستر و مخاطبش شکل گرفته باعث میشه راحت‌تر به تو اعتماد بکنه، راحت‌تر در ذهنش بشینی و همه اینها برای ما یک ارزش‌هایی ایجاد میکرد که پادکست توش جذاب بود. در واقع از بین اونها میگم یه اشاره‌ای داشت، گفتی من خودم مخاطب این مدیوم بودم، برای همین ظرفیت‌هاش رو میشناختم. همه این مدل نیستن. یه سری از کسب و کارها صرفاً به خاطر اینکه این فضا یه سری از رقباشون حضور دارن میخوان بیان حضور داشته باشن. اونا با این به قول معروف ظرفیت، با این پتانسیل آشنایی اصلا ندارن که مثل تو حاضر باشن. تو پیشنهاد به اونا چیه که با چه عینکی نگاه کنن و حتی به موضوع ورود کنن اگر میخوان واقعا توی این فضا حضور فعال داشته باشن؟ ببین واقعا مسئله اینه که تو نیاز بیزینس رو چی تشخیص میدی. ما یک نیازی داشتیم برای فرهنگ سازی، برای دست پیدا کردن به جامعه‌ای فراتر از اون جامعه‌ای که الان بهش دسترسی داشتیم و اونو اومدیم از طریق پادکست پرش کردیم اون خلاها رو. حالا شما به عنوان هر بیزینس اگر شناخت درستی از اون نیازه، از اون هویت برند، از اون چیزی که واقعا توی ذهن اونرهای اون بیزینس هست و شما میخواین منتقلش بکنین، وقتی خوب بهش تسلط کافی داشته باشین، شناخت کافی بهش داشته باشین و در این حال یک ذره خلاق باشین، اون حالت این که چون همه یه جا هستن من هم باید حضور داشته باشم خیلی کم میشه. اتفاقا داشتیم راجع به ایونت ها صحبت میکردیم که الان دیگه همه اینطوری شده که وارد به هر طریقی که شده وارد فلان ایونت بشم، به عنوان مثلا در واقع پنلیست حضور داشته باشم، حاضرم هر چقدر پول بدم به عنوان یه بیزینس ولی در اون پنل حضور داشت. چرا این کار دارم میکنم؟ خیلی مشخص نیست. چرا؟ شاید یک دلیلش اینه که شاید رقبا هستن، یه دلیلش اینه که من میخوام برندم همه جا شنیده بشه، دلایل مختلفی ممکنه داشته باشه، ولی میخوام بگم این کار که نیازه خیلی شفاف نیست. شاید شما با اون هزینه که دارین اونجا انجام میدین با خیلی کمترش بتونین به یک جامعه‌ای دسترسی داشته باشین و اقداماتی بکنید که با هزینه کمتر اثرگذارتر و در واقع ماندنی ترن، اما خیلی به این قضیه نپرداختید. فقط شما انگار دارین چون دیگرانی حضور دارن و دیگران دارن اون فضا رو به شما پیشنهاد میکنن، انگار دارین اونجا حضور پیدا. فکر کنم این تیکه آخر نکته کلیدی ماجراست. تو به عنوان برگزار کننده فرصت‌های تجاری رویداد تو داری میری پرزنت میکنی به کسب و کار. بله. خب وقتی تو فرصت دیده شدن رو برای همکاری تو پنل حضور داشتن معرفی میکنی، به عنوان سخنران
حضور داشتن تو رویداد رو معرفی میکنی در کنار پخش تیزر، نمیدونم لوگو روی پسته، خیلی امکانات دیگه، یا بخش نمایشگاهی وقتی داری میگی که من میام بهت قرفه میدم، داری ذهنیت میدی به برند برای اینکه بین اونا انتخاب کنه. چیزی که تو داری میگی اینه که اصلا خود برند بیاد حضور خودش رو، مدل دیده شدنش رو طراحی کنه و بعد بره. یعنی مسیر برعکس رو داری پیشنهاد میدی. تو چند تا از برندها رو میشناسی که به این میزان بلوغ رسیده باشن که نیازهای خودشون رو رفته باشن این مدلی پیشنهاد بدن به رسانه‌ها، به کسب و کارهای دیگه که بخوان توش حضور داشته باشن؟ من خیلی کم میدونم. ببین حالا من در مورد واقعا بیزنس های دیگه که انقدر دانشی ندارم که بخوام نظر بدم، ولی در مورد یه جایی اینو میتونم بگم که یه جایی چراغ راه خیلی از بیزنس های دیگه استارتاپ ها بودن. استارتاپ های بزرگی مثل دیجیکالا، تپسی، نمیدونم اسنپ، اینها، و خیلی کارهایی که اونها، نوآوری هایی که اونها در فضای برند و PR آوردن خیلی مورد توجه و اقبال قرار گرفت و همه میخواستن اون کار رو انجام بدن. مثلا این که مثلا مدیر عاملای من مثلا در اون فضاها باشن، در فضای ایونت ها باشن، پنلیست باشن، اینها اولین بار اینجاها اتفاق افتاد دیگه. حتی ایونت های مدرن هم توی همین فضاهای استارتاپی ها شکل گرفت. میگم انگار که برند های دیگه انگار اینا رو داشتن و دارن فالو میکنن و خیلی چیزهایی که نوآور بود اونجا اتفاق میافتاد و به برندهای دیگه کشیده میشد. انگار اونها شاید آگاهانه داشتن کار خودشون رو جلو میبردن، ولی کسایی که دیگه‌ای که بعدن اون خط رو شروع کردن به ادامه دادن انگار خیلی درک درستی از اون فضا نداشتن. نمیدونستن آیا واقعا این فضاها داره در خدمت برند هست، در خدمت خواسته ها و ماهیت برند هست یا نه. مثلا یکی از ارزش های برند ما در واقع این بود که توانمند بکنیم آدم ها رو در حوزه مالی، اما نداشتیم ابزارشو. داشتیم کارا رو میکردیم به طرق دیگه، ولی انگار که به همه جامعه مثلا خارج از اون جامعه‌ای که با سرمایه گذاری تا حدودی پیوند داره دسترسی نداشتیم. بنابراین نیاز داشتیم که یک جاهایی یک کارهایی بکنیم که اون دسترسی رو ایجاد بکنه، اون فرهنگ سازی رو ایجاد بکنه. بنابراین انگار هی باید وارد حوزه‌های بیشتری می‌شدیم، تست می‌کردیم، آزمون و خطا می‌کردیم. من خودم به عنوان PR خیلی کم پیش میاد که به آگاه پیشنهاد بدم که در فلان ایونت شرکت کنیم یا در فلان مثلا نمایشگاه شرکت بکنیم، چون احساس میکنم که اینها دیگه فضاهای کهنه شدن برای ایونت ها. حتی داری میگی ایونت ها هم آخه یه سری ما مثلا همچنان الان تو ایونت هایی مثلا چیزو نگاه نکنه، ایونت هایی که یه ذره مدرن ترن، همایش هایی که مثلا همایش های ملیه، نمیدونم بهترین مثلا یه لو هم بهت میدادن و میرفتی میدیدی اونا رو داری میگی. دهه 90 برای خودش یه ژانر جدی شده بود دیگه. همچنان هم برای خیلی‌ها هست الان. یعنی هنوز من فکر نمی‌کردم یه سری آدمایی هست که همچنان دوست دارن. برای بیننده ها شنونده ها اینو من توضیح بدم که یه کنفرانس هم اسمشون میذاشتن، کنفرانس ملی برگزار میشد که از اول تا انتهای اون رویداد شروع میکردن از آدم‌های مختلف، سازمان‌های مختلف دعوت میکردن روی استیج بیان یه لوح تقدیر رو بگیرن. آفرین شماره 1 فلان برتری داده بودی مقامت بالاتر میشد، مقام اول از آن شما. آره. و کل رویداد مثلا 4 ساعت میرفتی یا میدیدی 100 نفر میرن روی استیج یه لوحی رو میگیرن میان پایین. پیارای سنتی رو نگاه بکنی اینا جزو دستاوردهاشون به حساب میاد. رپورتاج رفتن و اینا رو سنتی تو میبینی چی؟ حتی این هم همین همایش‌های ملی هم جز اون پیار دیگه. خب سنتیه رو پس چی رو داری میگی که میگی این خیلی مدرن‌تر از اون سنتیه بوده؟ این همایش آره، این همایش تو کاتگوری اون پیار سنتی. آها. این که به عنوان سخنران و اینا حضور داشته باشی و مدرن‌تر میدونی؟ مدرن‌تره. یعنی اینا اتفاقا پدیده‌ای که من برم پنلیست شم مال چند سال اخیره. بله. یعنی تا قبلش واقعا انگار ما به عنوان بیزینس اینطوری بودیم که شما فقط لوگوتون رو میزنیم مثلا رو پوستر، بعد نه رو استیج پرچمت تیزرت تو ایونت پخش میشه، یه هم مثلا لابلای بین پنل ها پخش میکنیم. این میشد اون قدیمیه. الانه که من این آپشن رو دارم که به عنوان پنلیست برم تو فلان رویداد.
حالا به عنوان آیا من سخنران برم. حالا دقیقاً. جدیداً من دیدم به عنوان مجری رویداد و میزبان رویدادم. آره و خب عجیب داره میشه دیگه این بخش. و تو حالا ممکنه یه بیزینسی ارتباط پیدا کنه. خب حالا نیتیو ترم شده توی صحبت اون مجری و برنامه گذار، تو میبینی داره به صورت نیتیو اسم برندها، اسم بله. مجموعه، اسم سازمانها گفته میشه. حالا شما هر هیچ چقدر پول داده باشی بیشتر اسمش آفرین گفته. هیچ لوگویی ازش نمیبینی یا نه. هیچ رد پای به قول معروف ملموسی متوجه نمیشی. درون خود محتوا تنیده شده این قضیه. ببین حسین این نکته رو بگم، شاید یعنی اشتباه برداشت نشه. اینها هیچ کدوم هیچ چیز به ذات بد نیست یا خوب نیست. یعنی همه این کارها هم اینجوری نیست که حتما بدن یا حتما نه ما نمیگیم بد و خوبه، ما داریم میگیم چه ظرفیت هایی ظرفیت‌هایی وجود داره برای دیده شدن. دقیقا. و هر چقدر که انگار مثلا الان میل به نیتیو دیده شدنه بیشتر شده، اینکه من میخوام پنلیست یه جایی باشم، یعنی اینکه میخوام برندم کمتر جلو باشه دیگه. اما مسئله اینه ولی که باید بشینه تو ماجرا. تو خودت یه اشاره‌ای داشتی که ما خودمون تو مدل همکاریامون به زور جا نگرفته باشی تو اون قالبه، نزنه بیرون. بله. چون مخاطب دیگه اون مخاطب ناآگاه 10 سال پیش 15 سال پیش نیست واقعا. بله. ببین چند تا مسئله در مورد این ماجرا وجود داره. یکی این که خب چقدر اون ایونت میگم متناسبه با اون چیزی که من میخوام راجبش صحبت بکنم. این یه داستانه. یه داستانم اینه که چقدر بیزینس حاضره این ریسک رو بپذیره که عقب‌تر بایسته. ببین زمانی که من دارم لوگومو میذارم توی پوستر یه جایی، پرچمو میذارم، یعنی برند میخواد در دیده ترین جای ممکن باشه. ولی هر چقدر خط مقدم رویدادم من خط مقدمش از همون ورود میخواد کنترل بکنه حضورش رو تا آخرین جاها. ولی اینکه هر چقدر که برند به این بلوغه میرسه که من چقدر میتونم عقب وایسم و این عقب وایسادن لزوماً به این معنی نیست که من دارم فرصت‌هایی رو از دست میدهم. هر چقدر به این بلوغه برسه انگار قشنگتر میتونه خودشو مچ کنه با هر مدل رسانه‌ای. یعنی فقط بحث پادکست نیست که بگم این انگار فقط تو پادکسته. شما هر جایی که بدونی اندازه حضورت چقدر، انتخاب کنی اندازه حضورت چقدر باشه، آگاهانه بفهمیش و اونو انجامش بدی. این همون شناختن موضوع، مدیوم، مخاطب، همه چی ترکیبش با همه این فاکتورها رو که با هم جمع بزنی به تو میگه ببین اندازه حضور برند تو در یک جا باید چقدر باشه، چقدر باید اون جلو وایسه، چقدر باید عقب وایسه. و این میزانه یه طیفیه، این میزانه مهمه ولی ما رعایتش نمی‌کنیم. چطوری این موضوع رو داری به بالادستی‌های خودت تو سازمان میفروشی، به ذی‌نفعان داری میفروشی؟ چون ببین ما داریم در مورد یه چیزی صحبت میکنیم که سنت عادت شده بوده دیگه جا افتاده بوده اون مدل حضور. تو حالا داری میای میگی باید بازی عوض بشه، باید تو انقدر درونیش کنی، انقدر سوار ماجرا بشی که خواسته ها چیه و انقدر هم کامیونیتی رو که میخوای باهاش ارتباط بگیری بشناسی، هم اون مدیومه رو شناخت کافی رو داشته باشی که بدونی مدل حضورت چه مدلی باشه. دقیقا. سخته دیگه. ولی خب ببین تو شخصا خودت چی کار کردی؟ ببین یکم توی مدیرای ما واقعا مدیرای خیلی آگاهی بروزن و آوانگاردن. شما میرفتی مثلا چه میدونم اتفاقی که خارج از ایران میافتاده رو میوردی بهشون پرزنت میکردی، پیشنهاد میدادی؟ نه تو اینجوری نه، ولی تو دیالوگ دیالوگ ها و اینکه اگر به اعتماد کنن به کسی که متخصصه و کارشو بلده میپذیرن، اصرار بر اون سنت ندارن. چون اصلا خود حالا انگار خیلی هم داریم پروموت میکنیم اینجا آگاهو، خیلی در واقع خودشون هم از دل آوانگارد بودن ها بیرون اومدن و سربلند کردن. چون خود صنعت نوتریه داری میگی؟ بله. تو خود صنعت مالی با روحیه آوانگاردی جلو اومدن. برای انگار که در ذات خودشون این نوآوریه هست به یک نوعی و اگر به تو اعتماد بکنن ریش و قیچی رو انگار به دستت میسپرن. ما اینجوری نبوده که در آگاه بگیم همیشه موفق بودیم.
ولی بابش رو باز کردیم و این به نظر من مهمتر از 100% موفقیته. یعنی تو به هر حال این دیدگاه، این فرهنگ، این روحیه رو جا انداختی که باید خیلی انتخابگر باشی. ببین شاید به عنوان خیلی از مدیرای انتخابگر تو چه بخشی؟ انتخابگر در اینکه چه مدیومی، کجا اسپانسرشم، کجا برم. این انتخابگری خیلی مهمه. ببین اکثر مدیران پیار شاید روزی چند تا پیشنهاد اسپانسری بهشون میاد. بررسی میکنید مگه؟ آره خب بررسی نمی‌کنی. بررسی میشه دیگه قاعدتاً. ببین شاید مثلا توی از ایونت ها بگیر، پادکست ها بگیر، نمیدونم خبرگزاری ها بگیر، رسانه ها چه بگیر. ویژگی باید داشته باشه؟ چیزایی که داره سمتتون میاد همین که دیگه. راغب‌تر باشید. ما یه سند خیلی مفصل نزدیک به 100 صفحه‌ای داریم که معرفی خودمونه، گزارشامونه، معرفی فضاهای تبلیغاتی و فرصت‌های همکاریمونه، معرفی اتفاقات که توی این مثلا از زمانی که استارت زدیم افتاده است. خیلی مفصله. ولی با توجه به بازخورده‌ای که از بیزنس ها داشتیم به ما گفتن که یه خلاصه تر فقط گزارش 3 ماهه رو شروع کردیم در کنارش فرستادن که مثلا 20 صفحه است. خود پادکست رو الان داری به عنوان در مورد خود پادکست کوزی کورنر دارم میگم ها. و بعد دوباره بازخورد اومد که یه تک صفحه‌ای نمیتونید به ما بدید. برای همین دارم میگم که انگار یه نیازی وجود داره اونور که ما متوجهش نیستیم. انگار نیازه اینه که به من خلاصه بده، به من دیتا نده. برای همین میگم مگه بررسی میکنید؟ خب قضایی کارهایی به عنوان پیار انجام میدیم. واقعیتش اینه که یک بخشش که خیلی کیفیه، یک بخشش حتی نظر شخصیه. اصلا شما نمیتونید اینا رو کتمان بکنید. شما از یه جایی خوشتون میاد میخواین باش کار بکنید. میگم اینا رو نمیشه کتمان کرد. خب یعنی همش عدد 2 تا 4 تا نیست لزوما. ببین من خودم آدمیم که خیلی عدد و ارقامیم، آماریم. اگه حرفی هم میخوام بزنم رو پادکست نمیشه. شما مثلا چی رو میخواین عدد و رقم کنید؟ خیلی میتونی. یعنی خیلی میزان رقیبایی داری ببین که میتونه ریتنشن رو میتونی، نمیدونم مخاطب رو گزارش میتونی بدی، مدل توزیع محتوات رو میتونی بدی، تعداد کانتنتی که از محتوات داری تولید میکنی. اینا همه بخشی از اون فعالیت هاییه که تو داری انجام میدی. در مورد مخاطبت کلی گزارش های مختلف میتونی تو بدی، از سن و سالش، جنسیتش، مدل مصرفش، توی کجا حضور داره. میفهمم چی میگه. از سمت ما، یعنی از سمت بیزینس در واقع، خب میگم این که تو بدونی مدیوم مخاطبه و کاری که میخوای به عنوان بخشی از اون برند که میخوای اونجا در موردش حرف بزنی، اینها با هم مچ هستن یا نیستن، این یه پروسه ارزیابیه دیگه. شما داری میگی مدیومش پادکسته، مخاطبای کوزی کورنر اینان، منم میخوام برم راجع به فلان چیز بگم. آیا این سه تا به هم مچ هستن؟ الان جای درستیه کوزی کورنر؟ مخاطباش همونایین که من میخوام؟ آیا حسین اونجوری که من تو ذهنمه منو پروموت میکنه؟ چقدر اون ادغامه که راجبش صحبت کردیم، چقدر اون ادغامه داره به درستی اتفاق میفته؟ چقدر باب میل منه؟ اینها همه فاکتورهای اثرگذارن. پلاس اون چیزی که تو به من میگی راجع به آمارهایی که از شنیده شدنت داری، از اینگیجمنتت داری و فاکتورهای دیگه‌ای که شما به عنوان یک رسانه داری که میتونی به من عرضه بکنی، یا کیفیت ساختت، کیفیت محتوات فلان اینا. حالا یه نکته جالبی بگم، ما هنوز نرفتیم سمت این که ما بریم پیشنهاد بدیم به سازمان‌ها. بله. هنوز وایسادیم و درخواست هایی که داره میاد رو این مدلی داریم جواب میدیم و وارد گفتگو میشیم. ولی باز دارم میبینم، یعنی خود مجموعه خواسته اومده جلو و گزارش ما بهش دادیم و معرفی بهش دادیم و سند بهش دادیم، پروپوزال بهش دادیم، این دیالوگا اتفاق میفته که کوتاه باشه. آره. به هر حال ببین همیشه در همه جا یه خلاصه مدیریتی وجود داره. ببین یه معیارهای ارزیابی داره، فقط اونا رو میخواد بشنوه دیگه. میخواد ببینه تو چقدر فالوور داری، چقدر سابسکرایب داری، چقدر ویو میخوری. مخاطبت که برای تصمیم گیری همین شاخص ها کافی ان دیگه. برای راجع به چی حرف میزنی؟ میدونسته اومده دیگه. اینا مفروضات منه که تو وقتی اومدی جلو به خاطر اون چیزها اومدی، ولی انگار این اتفاق نیست. یعنی الان من تمرکز پیش از ذهن خودتون چیه که اونا نمیدونن چی میخوان؟ آفرین.
خب این ممکنه وجود داشته باشه. همونجاست که میگم دیگه، یعنی هم بحث اولمون همین بود که انگار چون شاید رقیبش اومده داره یه تلاشی میکنه که یه ورود آخه ما هنوز نرفتیم تجاری کنیم کوزی کورنر رو که بگیم چون فلان نه تو برانت سایر اومده. پادکست ها دیگه. آها. تو سایر پادکست ها. آها. یعنی میخوام داره از جامعه این زاویه بهش نگاه پادکست رو داره نکرده نگاه بودم میکنه که ارزیابی. کلا مثلا دغدغه اینه که من حضور داشته باشم یه جایی. حالا اینکه اون کجاست دیگه بستگی داره که اون داره چجوری ارزیابی میکنه در واقع فضا رو دیگه. قطعاً معیارها و متر معیارهایی وجود داره. اینجوری نیست که همه چیز رو هوا باشه. نه اینجوریه که بگم 100% متریک های کمی هن. نه اینجوریه که بگم 100% کیفی هن. یک ترکیبی از همه اینها. یه ترکیبی از اینه که من چقدر اون اصلا با من داره خودشو درگیر میکنه. ببین بعضی وقتا چی میشه دوتا آدم مثلا با هم رابطهشون خوب پیش میره، یه نقطه اشتراکایی پیدا میشه. ظریفی ان دیگه. دقیقاً توی رابطه بیزینس و در واقع اون کسی که داره فضای رسانه‌ایشو میفروشم همینه واقعا. یه موقع یه نفر هست برای من یه پروپوزالی میفرسته و میره. منم یه نگاهی میکنم میگم نه انقدر خوب. یه نفر به من میگه که ببین اینو بخون، بعد دور فردا زنگ میزنم یه جلسه بزنیم، بعد تو جلسه منو واقعا قانع میکنه، با من آشناست، با ذهنیت من، با ذهنیت بیزینس. تو کدومشو بیشتر دوست داری؟ قطعا اونی که داره با من اینگیجه. لذت بیشتری تو کار حداقل به من میده دیگه. اگه بخوایم فقط کاری فکر کنی، حالا من ذهنیتم این مدلیه که با هر جا هم رفتیم نشستیم صحبت کردیم تمام تلاشم این بوده که عمیق‌تر بشناسمشون. بله. همیشه پیشنهادهایی که از سمت ما به سازمان‌ها داده شده شخصی سازی شده بوده برای اونها، برای اون نیازی که در لحظه داشتن. یعنی پیشنهادهایی که دادیم از طراحی محصول مشترک بوده، چه می‌دونم مستندی که تاریخچه‌شون رو داشته میگفته، صحبت کردن در مورد ارزش‌هاشون بوده تا خیلی موارد دیگه. همیشه هم ببین نباید مسئله رو از سمت خودت ببینی یا بعضی وقتا بیزینس تون تایم الان یا بودجه نداره یا با یکی دیگه از مثلا دوستان مثلا پادکستر بسته یا هر دلیلی میتونه باشه. یعنی دلیل نداره که حتما فکر بکنی که من نتونستم اونو قانعش بکنم که اسپانسر من نشد. من که اصلا اسپانسر نمیخواستم. من میخواستم شریک تجاریم باشه توی قضیه. ببین مثلا یکی از سوالاتی که همیشه میپرسیدن چرا شما دارید میگید کمترین مدل همکاری 3 ماه است یا 13 اپیزود است، این بوده که آقا من دوست دارم بیام یه ارتباط عمیقی رو شما شکل بدی با مخاطبم. خب تو تا حالا به این فکر کردی که ممکنه 13 تا اسپانسری یک بیزینس با تو بستن برای بیزینس ریسک زیادی داره؟ چون ممکنه دو تا پادکست با تو بره جلو و بعد ببینه اونی که میخواد نیست. میشه تو مسیر خب بعد تغییر داد. خب اصلا شاید اصلا دیگه حال نکرد. کلن از این جنس قراردادهای بلند مدت خیلی برای بیزینس ها جذاب نیست. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه میخواد همیشه یه جای فرار برای خودش بذاره که اگر اشتباه کرد، مدیر پیاره رو دارم میگم و مدیر مارکتینگ رو دارم میگم، که اگر یه جا انتخابش غلط بود بتونه عقب بکشه. ولی وقتی که تو میگی بس تو با یه اپیزود یا 2 اپیزود با حضور یک بار و دوباره مگه میتونه بازخورده رو بگیره؟ اونم تو فضای فعلی ممکنه شاید بتونه دیگه. نه دیگه دغدغه اون دغدغه حضور مثلا فروش و کلاسیک اون حضور اون جنسی نیست که تو انگار از دید خودت نگاه میکنی، از دید بیزینسه. شاید اون میگه ببین من آوردم از دید بیزنس بفهمم این موضوع رو. اتفاقا ممکنه بگی آقا من بعد از 2 تا اپیزود مخاطب این منو گرفت دیگه، من یادم این پولو میبرم توی یه پادکست دیگه هزینه میکنم، یه فضای دیگه هزینه میکنم. باز هم میگم جنس محصول شما خیلی مهمه، هویت برندتون خیلی مهمه. این نمیشه یه فاکتور، مثلا یه فاکتور نیست که فقط بخواد بر اساس اون تصمیم، چندین فاکتوری که خب به یه ارزیابی میرسونه. ولی من کلا شاید بتونم بگم که ببین انگار که قراردادهای بلند مدت خیلی جذاب نیستن، یه ذره ترسناکن. چرا؟ چون بحث مسئولیت من در قبال پاسخگویی زیاد میکنه. ولی وقتی میدونم 2 تا قسمته، میدونم اوکی حالا اگه خوب پیش نرفت میتونم از مثلا بیام بیرون از اون بازی دیگه. تو به عنوان یه مسئولیت که از سمت سازمان داری، پاسخگویی خودت اونجا برات دغدغه میشه که آره دیگه، پاسخگویی من به بالاتری دیگه، به یک مدیر بالاتر. این حرفا برای من خیلی عجیبه. که چی؟ که جذاب نیست قرارداد بلند مدت؟ آره
تو بالاخره به عنوان یه متخصص یا داری تشخیص میدی فلان مدل فعالیت کنم و پای تصمیم گیری تو پای کاری که داری انجام میدی گفتم وای یه عاملشه. میستی. گفتم مثلا ممکنه عوامل دیگه‌ای هم وجود داشته باشه، مثل اینکه من بگم آقا من 3 تا اپیزود با تو بستمه دیگه، همه هر چی مخاطب بوده من از تو گرفتم دیگه، ترجیح میدم مثلا اون پول رو ببرم یه جای دیگه خرجش کنم. چون تو یک باجتینگی هم داری، باید مدیریت کنی دیگه باجه رو هم دیگه، مسئله باجتینگ هم هست. نکات خوبی رو داری میگی تو در مورد اینکه ساید بیزنس، اساید بیزنس، آره چی میخواد، چه جوری فکر میکنه و حتی نکاتی رو گفتی در مورد اینکه چطوری بهتر بشه و موفق تر بشه. تو صحبتت یه اشاره کردی که چند جایی اون خواسته های ما برآورده نشد، موفق نبودیم. خیلی زیاد بوده تو چیه؟ از چه بابت؟ تو همین ساید بیزنسی دارم میگم که میگی ما موفق نشدیم. تو ساید بیزنس؟ آره بعد میخوام بیام سویچ کنم روی ارتباطی که با پادکستر داشتید و مقاومت هایی که اونجا داشتید میدیدید. تجربه از چه جنسی بوده که میگی یک جایی موفق بودیم تونستیم، یک جایی نتونستیم؟ نتونستن منظور چیه؟ اولا که خب ما تقریبا فکر می‌کنم که بیش از 2 ساله که اسپانسر میشیم برای پادکست، اصلا کلا به عنوان مدیا. اوایلش قطعا آزمون و خطا بوده برای خود منم حتی. یعنی منم انگار خیلی درست نمیدونستم چه اتفاقی داره میفته یا چی میخوام و اینها، و این در گذر زمان هی پخته شده و رسیده به یه جایی که ببین من میخوام خیلی با تو ادغام بشم و یعنی انگار منم اون روزای اول انقدر این تصویره راجع به پادکست و اسپانسری تو ذهنم نبود. میدونستم که این مدل خوشایندم نیست، دوست دارم ازش فاصله بگیرم، ولی نمیدونستم منم که چقدر میشه تغییرش داد و اصلا چقدر جای تغییر وجود داره. مثلا ببین بعضی وقتا شده که ما با یه نفر صحبت کردیم، یه پادکستری صحبت کردیم، خودش گفته ببین ما 30 ثانیه یه متن میدین ما اولش میخونیم، یعنی هیچ جای مانور دیگه‌ای به من نداده. و اگرم ازش درخواست کردم، مثلا گفتم ببین میشه مثلا یه مدل دیگه ما بیایم، مثلا ممکنه که وسط گفتگوهات یه گریزی به ما بزنی، همون برای ما کافیه، به این مفهوم یه گریزی بزنی. گفته نه، اما باش کار کردیم. چرا؟ مثلا به خاطر اینکه خیلی مخاطباش وسیع داشتن و مخاطبش خیلی با ما در واقع الاین بوده با اون چیزی که ما می‌خواستیم، اما دلنشین بوده برای ما نه. یعنی من ترجیح میدادم که اینو تو دسته ناموفقا قرار بدی؟ من از لحاظ اون که توی ذهن خودمه ناموفقه، ولی از نظر بیزینسی موفق حساب میشه. یعنی 2 تا انگار، یعنی یک ایدئال من به عنوان یک همکاری وجود داره، ولی از لحاظ پرفورمنسی بخوای بهش نگاه کنی نه. یه محتوایی بوده که بسیار ویو داره، شیر داره، اورگرینه و برای مدت‌ها من به عنوان پادکست اسپانسر در اون پادکست حضور دارم. بنابراین از لحاظ پرفورمنسی نه، من موفقم. ولی از جهت اون چیزی که من عمیقاً دوست دارم، ایدئال من به عنوان یه پیاره که اتفاق بیفته، میگم نه خب ایدئال من نبوده، من دوست داشتم مثلا بتونم یه همچین کاره. ولی انگار که خود پادکسترها هم تو ذهنشون ایده های متفاوت نیست، یعنی بهش فکر نکردن که میشه راههای دیگه هم باشه از مدل اسپانسری دیگه. من ایده ها تو ذهنم زیاده، مدل‌های همکاری ارتباطی زیاده، ولی الان بعد از این همه نشست و برخاستی که اتفاق افتاده، خود کسب و کارها منو دارن هول میدن که از اون جنس برم بهشون بگم. خب وقتی دارم میبینم که مقاومت هست برای زمان بیشتر گذاشتن، انرژی بیشتر گذاشتن، مقاومت هست برای اینکه در هم تنیده بشه با محتوای من و آماده اینطوریه که خیلی هاشون به زبون حتی آوردن بابا چقدر سختش میکنی؟ بگو اگه بخوایم مثلا فقط بخوایم همینطوری اسممون برده بشه چقدر؟ بابا من دوست ندارم دایرکت منشن کنم، دوست ندارم بیام بگم اسپانسر این قسمت ما مجموعه فلانه، ولی تجربه داره بهم نشون میده انگار عادت کردن به اون مدل دیده شدن و ذهنشون بسته است. شاید اون برنامه ساز، اون پادکسترم که به شما میگفته فقط این مدلی، فکرم دنبال همین هست. خب نه، اونم شاید تجربه بهش دیکته کرده. آره که این جواب میده من چرا خودم رو بخوام اذیت کنم. یه بحثی انجام دادیم دیگه، یکی این که با مدیوم پادکست شبیه به سایر مدیوم های از جنبه اسپانسریش میگم و برخورد شده، یعنی فکر نکردیم که این یک ویژگی هایی دارد که میتوان درش متفاوت بود. 2 انقدر هم همه بیزنس ها
هم بالغ شاید نیستن و همین جسارت رو ندارن که بگن آقا من در طیفی که میتونم حضور داشته باشم از 0 تا 10 الان بهتره کجا وایسم. یعنی مثلا خیلی برند زده در واقع حرف بزنم و حضور داشته باشم، یا نه میتونم عقب بشم و این جسارت رو دارم که برند خودم رو عقب نگه دارم و هم خلاقیت دارم در این که چجوری محتوامو پروموت بکنم. نگاه همه اینها نیست یا همه اینها درست بهش فکر نشده، بعد نتیجهش میشه چی؟ اون که تو میگی که آقا به من میگن که نه 30 ثانیه از روش بخونی برای ما کافیه و تو اینو نمیخوای اصلا. آره حالا من چرا اینو نمیخوام؟ به خاطر اینکه من تو فضای مارکتینگ و تبلیغات حضور دارم، بازیه رو بلدم و از اون من میدونم دیگه تاثیرگذار نیست و دلم میسوزه که بخوام بیام یه کاریو که بهم میخوان دیکته کنن انجام بدن، در حالی که معتقدم آقا این جواب نمیده، این اثرگذاری نداره، بیا یه کاری که نوتره، یه کاری که تاثیرگذارتره رو انجام بدیم. مثال از بزنم، الان شما تلویزیون روشنه، پرمخاطب ترین سریال فصل رو نشون میده، تبلیغ میشه، آدمو چی کار میکنن؟ اولین کاری که میکنن پا میشن میرن به کارهای دیگه شون رسیدگی میکنن، نمیدونم ازش رد میشن، دوباره وقتی اون محتوایی که براشون دلنشینی شروع میشه برمیگردن. ولی چقدر رقابت برای اون باکسای پرمخاطب وجود داره؟ خیلی. خب نکته من همینه، تو میدونی اون آدم نخواهد دید، اگرم بخواد پای تلویزیون باشه تو اون بازه زمانی، گوشیش دستشه، داره چه میدونم 1000 تا کار دیگه ای که تمرکز رو ازش داره میگیره رو مشغوله بهش، ولی باز دوباره دوست داری اونجا حضور داشته باشی. چیه؟ موضوعیت تو چیه؟ دغدغه تو به عنوان یک کسب و کار چیه واقعا؟ اونجاست که من جوابم اینه که انگار خیلی بهش فکر نشد. نمیدونیم. خب حالا اینم همینه، ناراحتم و احساس این رو دارم که نمیتونم آدم‌هایی رو پیدا کنم که مثل من به ماجرا نگاه میکنن. بیزینس ها منظور. آره. از نظر من بیزینس هم اینطوریه که آخه فقط بحث بیزنسی کم پیدا میکنم که ببین آخه فقط بحث بیزنس هم نی، اون بیزنسه مسئولیت رو به یه انسان داده دیگه. بله. ماشین که بله. نیستش. انگار این فضای جفتش به هم میخوره. بله. اون رفتار غلط بیزنسه باعث میشه که من هم برم سراغ کار و فعالیتی که بهش باور ندارم. چند درصد پادکسترها رو میشناسی که چه میدونم مثل من کار اصلیشون این نیست؟ یه سریا واقعا جدی سرمایه‌گذاری جدی دارن روش میکنن. منبع درآمدشونه. ولی من میتونم مقاومت به خرج بدم تا زمانی که مدل خودم رو پیدا کنم. ببین همونطور که گفتیم یه سری جریان‌های سنتی یه سری چیزها رو به وجود آوردن، تو هر چقدر که آدم‌هایی که دارن آوانگاردتر فکر میکنن، مینستریم فکر نمیکنن بیشتر میشه در این ماجرا، کم کم علاقه و رغبت سایر بیزینس ها هم زیاد میشه. یعنی به هر حال تو هر کاری بکنی یک سری از آدم ها و یک سری از بیزینس ها دارن مسیر سایر بیزینس ها و آدم ها رو فالو میکنن و دنبال میکنن. این یه فکتیه دیگه. بنابراین هر چقدر آدم هایی که بیشتر دارن متفاوت فکر میکنن، دارن به مدیوم ها به صورت کلی، اصلا بحثم پادکست نیست، از زوایای مختلف نگاه میکنن و سعی میکنن خلاقیت بیشتری ایجاد بکنن، احتمالاً اقبال سایر بیزینس ها رو هم با خودشون خواهند داشت. یعنی مثلا اون موقعی که ما مثلا 2-3 سال پیش که اسپانسر پادکست میشدیم خیلی اینجوری نبود که اینقدر اسپانسر بشن، ولی الان نگاه کن، هر پادکستی رو نگاه کنی توی صف میمونی، میگه الان مثلا 3 ماه پره، الان مثلا ماه مثلا 4 رو میدم به تو. میخوام بگم انگاری که زمان بره. یعنی من حتی یادم اون موقعی که ما شروع کردیم، خب ما مالی بودیم دیگه، بیشتر FMCG ها حتی اسپانسر میشن، ما مالی بودیم. خیلی غریب بود وقتی میگفتیم ما یک، ولی الان برعکس شده. الان برعکس شده. نگاه میکنیم این صرافی‌ها و پلتفرم‌های مختلف بیشتر دارن توی این بخش. میخوام بگم بالاخره یکی باید راه باز کنه دیگه. میگم انگار همه فکر میکردن که، من حتی خودم هم این شک رو داشتم که جای ما به عنوان یک بیزنس مالی تو پادکست نیست و طول کشیده تا این جا افتاده. ولی الان نمیگم لزوما کار ما بوده ها، به هر حال اتفاقاتی افتاده توی
این زمینه که الان خیلی بقیه دارن راحت تر صاحبان بیزینس رو راضی میکنن که ما باید فضای پادکست باشیم، که ببین مالیان باید باشن. تو اگر جز اولین ها باشی، هم لحاظ صنعت هم اولین پارتنرشیپ با مجموعه، تو تبدیل میشی به کم هزینه ها ارزونا. بله. اینو خود کسب و کار با این زاویه به مسئله نگاه کنه، خیلی قصه براش متفاوت میشه. چرا انقدر حضور توی تلویزیون، رسانه‌های بزرگ، بیلبوردهای پرمخاطب، پرترافیک گرونه؟ چون رقابت زیاده براش، خواهان زیاد داره. پادکست ها منقدر گرون نبودن که 3 سال پیش که الان هستن هنوزم تازه به نظر من خیلی ارزونه نسبت به اتفاقی که داره میفته در مقایسه با فعالیت ها و حضورهای دیگه. گرون دیگه‌ای در جاهای دیگه. بله همینطوره واقعا. به خاطر اینکه زمان لازم داره دیگه. بیا اول به من بگو که خواسته ها از پادکستر برنامه ساز چی بوده؟ یه اشاره‌ای داشتی، یه مقاومت وجود داشته که به من یه متن کوتاه بدید. من آمادگی اینو ندارم که بخوام بیام برای شما خیلی شخصی سازی کنم، بیام برای شما اون چیزی که دوست داری و بدوزم، ببرم قشنگ اون خواسته تو رو برآورده کنه. دیگه چه مقاومت هایی بوده؟ بذار اینو اول بگم. من خودم به عنوان یه شنونده پادکست، من اون آدمی بودم که اون 30 ثانیه رو میزدم جلو. درسته که اسپانسر هم میشدم، ولی خودم هم اون آدمه بودم که اون 30 ثانیه رو میزد جلو و خودم میخواستم برای این مسئله راه حلی پیدا کنم. منم همون آدمم، برای همین میگم من دوست ندارم اونو. آره. خب شما باید یه احساس نیازی بکنین تا اینو بفهمین دیگه. میدونین چی میگم؟ یعنی وقتی تو خودت داری میزنی جلو و در عین حال اسپانسر هم هستی، باید برای مسئله خود یه راه حلی پیدا بکنی. و اونجاها بوده که به این نتیجه رسیدیم که کاش بتونیم به یک شیوه های دیگه‌ای در واقع حضور پیدا بکنیم. یکی این دلیل بوده و باز دوباره از ساید شنونده بودن بگم، اینکه اون احساس مزاحمت هر می‌خواستیم ازش بگیریم. یعنی نه تنها نزنه جلو، که اون احساسه که این تبلیغه. فکر کنی احساسات کجا داره میاد؟ من خودم نگاهم این مدلیه که اگر این نباشه اون رسانه نمیتونه زنده بمونه. خیلی منطقی. اون تولید کننده محتوا نمیتونه فعالیتش رو ادامه بده. برای همین الان مثلا یوتیوب، خیلی اوقات ما خودمون تو استودیو هم که ویدیو داره پخش میشه، دکمه اسکیپ روشن میشه، میتونم رد کنم، رد نمیکنم. نه، چون نگاهم این مدلیه که نه، دارم اینطوری میگم که آقا اون داره برای من فعالیت انجام میده دیگه. کمترین کاری که من میتونم انجام بدم اینه که ببینم دیگه. ولی تو فضای پادکست صوتیا، چون خیلی دم دستی برخورد شده و واقعا آزاردهنده است، من دارم رد میکنم. ولی توی پادکست غیر ایرانی این کار رو انجام نمیدم. یعنی همون 30 ثانیه اول نمیزنی جلو. آخه ببین، اونی که مستقیم و بیسیک داره این کار رو انجام میده 3 دقیقه داره انجام میده، اونو میزنم جلو. ولی یکی مثلا که در همتنیده شده با محتواه میمونه. بله. اصلا بذار بهت بگم، یکی از دلایل این که من دارم پافشاری میکنم میگم کمترین مدل همکاری ما باید 3 ماهه باشه، همینه. چون دارم توی یک سری جاهایی که دنبال میکنم میبینم چه تأثیر عمیقی رو داره روی من میذاره. به شرطی که ادغام اتفاق افتاده باشه دیگه. ولی اگر شما 13 تا اپیزود فقط 30 ثانیه اول باشی بزنی جلو، خب آخرش هم پیش خب همینو دارم میگم دیگه. ببین ما مثلا توی چیزایی که پرزنت کردیم نیومدیم به این که 13 بار یک کار رو تکرار میکنیم. برنامه‌های مختلف برای هر قسمت یک مسیری رو رفتیم، یک پیامی رو رفتیم، پیشنهاد دادیم. من نگاه میکنم میبینم که آقا من یه قصه ای دارم که این قصه من 1000 تا زاویه داره، میام 13 تاشو ور میدارم توی 13 بخش، توی 13 قسمت یه تیکه از اون قصه رو تعریف میکنم. تو وقتی با این مواجه میشی چقدر میتونه جذابتر باشه تا وقتی که من بخوام بیام 30 ثانیه هر بار یه چیزی رو تکرار کنم که مخاطب انقدر گوشش پر شده باشه دیگه اصلا نشنوه. بله.
حالا یه جریانایی وجود داره کلا. ببین به هر حال ما هممون تبلیغات زده ایم دیگه، از بس تو هر پلتفرمی داریم تبلیغات میبینیم دیگه. نیمی از اون چیزهایی که ما داریم همه جا میبینیم تبلیغاته، چه به صورت مستقیم و چه به صورت غیر مستقیم. یعنی مثلا شما توی اینستاگرام مثلا ساجستشن هایی رو که ممکنه تبلیغات باشه و داره به شما نشون میده یه مدل بگیر، تا جایی که اصلا شما متوجه تبلیغ بودنش هم نمیشید در ظاهر. بذار مثال جالبی رو برات بگم. چند وقت پیش سام آلتمن اومده بود توی یه پادکستی داشتم من گوش میدادم و برگشت گفتش که فلان کانتنت های چت جی پی تی تبلیغاتیه. یعنی تو سوال میکنی ازش و شروع میکنه یک سری از برندها رو مثلا پیشنهاد دادن. اونا تبلیغاته. منم نمیدونستم و شوکه شدم. یعنی داره میگه مثلا میتونی از فلان جا فلان چیز رو تهیه کنی، یا اگر دنبال فلان چیزی این کسب و کارها مناسب، اینا تبلیغاتیه. یعنی تو دیگه تصور کن چقدر میتونه در هم تنیده با محتوا بشه که اصلا تو متوجه نشی. و خیلی محتوای دیگه مثلا شما خیلی جواب سطح نیتیو هم باز دوباره در تبلیغات میشنوی و خود متوجه نیستی. از تحلیل ها بگیر یا خیلی از برنامه سازی ها باز انگار که تبلیغات، ولی ما متوجهش نمیشیم در واقع. ولی میگم انقدر دامنش بستیه، به هر حال ما به یه نوعی تبلیغات زده هستیم. حوصله تبلیغات رو دیگه نداریم و دوست داریم عبور بکنیم و به اون محتوای اصلی برسیم، چون اصلا کلا ما یه ذره فست فودی شدیم دیگه. یعنی بله. اون یوتیوب هم میذاریم روی 2x گوش میدیم، مثلا دوست داریم تون تون بگه تموم شه بره و اینها. ولی مسئله اینه که میگم متناسب با جنس مدیوم تو هم باشه در نهایت دیگه. یعنی اونجا بیشتر تو رو اذیتت میکنه. انگار من یه جایی پذیرفتم که مثلا اقتصاد آنلاین مثلا وامی کنم 50 تا بنر ببینم دیگه، هر کدوم با یه رنگی داره و انقدر من اذیت نمیکنه، میدونی، چون من پذیرفتم که این دست رسانه ها پر از بنرهایی هن که من باید بهشون مثلا تلاش میکنن توجه منو جلب بکنن. خب ولی اونجایی بیشتر آزاردهنده است که اونجا اصلا دلت نمیخواد ببینی. مثل پادکست دقیقاً. پادکست دقیقاً یکی از اون فضاییه که تو اصلا دلت نمیخواد بشنوی. چرا؟ چون ما اولا که تو ذهنمون اینطوریه که پادکست یه رسانه خیلی دلیه. یه نفر یه میکروفون گذاشته و برای خودش یه چیزی ضبط کرده در 10 سال پیش. میدونی چی میگم؟ نمیگم الان اینطوریه ها، ولی مثلا آدم‌هایی که از قبلا اشتیاق بوده دیگه، کامل اشتیاقش داشته می‌برده جلو. یعنی از قدیم اینطوری بوده که من الان این آپشن رو دارم که یه میکروفون بذارم کنارم و یه چیزهایی رو ضبط بکنم به آدما بگم و یه رابطه خیلی دو طرف هست. به نمونه‌های مثلا دیگه الانش کار ندارم که ممکنه خیلی از این دنیا متفاوت باشه، و میخوام بگم اینجوری ذاتش اینطوری خلق شده برای اولین بارها و هنوز هم تو دل ذهن خیلی از آدم‌ها این هست که انگار من میتونم در گوشه خونه خودم این فضا رو خلق بکنم و یک مدیوم داشته باشم و صدام به یک سری مخاطبا برسونم. بنابراین همچنان تو ذهنت اینه که ببین این خیلی باید از تبلیغات دور باشه. این یه فضاییه که بین من و این آدم داره شکل میگیره، با اون پادکستره و مخاطبه داره شکل میگیره و یک ذره اتفاقاً تبلیغات بیشتر توش زننده است، چون تو نپذیرفتیش که باید تبلیغات توش اتفاق بیفته. شاید یه ذره مقاومت خود پادکسترها هم برای تبلیغات گرفتن از این بابه، چون دوست دارن هی بگن ببین یه کار دلیه که خودم دارم انجام میدم و نمیدونم من صنعتش نیستم و اینا. تو تجربه خودت چه مدلی بوده؟ با کسایی که خیلی دلی بهش نگاه میکردن سختی بیشتر و فشار و انرژی بیشتری تحمل کردی، یا کسانی که یک بک‌گراند حرفه‌ای داشتن تو برنامه سازی مثلا آشنا بودن با قضیه؟ آره خب قطعا وقتی اونایی که آشنا بودن برای ما خیلی راحت تر بوده دیگه. یعنی وقتی کسی که برنامه سازه اصلا تجربه داره و میدونه که چجوریه، با کسی که مثلا واقعا از تو خونه شروع کرده و دلش نمیخواد این رسانه‌شو انگار بده به ما و با ما شیر بکنه، انگار سخت‌تره. اون همونیه که دقیقاً میگه مثلا 30 ثانیه بگم تموم شه. این متعلق به من نیستا، من بعد از این 30 ثانیه دارم شروع میشم. این همون آدم‌هایی هن یا تولید کننده محتوایی هن که بقیه اومدن سراغشون و هولشون دادن برای اینکه تجاریش کنن. بگیر و تجاریش. اما میخوام چی بگم اتفاقا تو وقتی دلی هستی
باید خلاق باشی دیگه. آفرین. یعنی میگم وقتی که میخوای اون حال رابطه دو نفرت با اون شنونده حفظ بشه، نباید زیر بار اون 30 ثانیه بری، ولی در عین حال هم میخوای اسپانسر داشته باشی. خب پس باید یه خلاقیتی دست بزنی دیگه. اینجاست که باید اون روحیه خلاق بودن گل بکنه و تو رو به راه حل‌های جدید بکشونه. حداقلش اینه که منو با لحن خودت ادغام کنی دیگه. بعضی این کارم نمیکنن، اصلا میدن این 30 ثانیه رو یکی دیگه بخونه. آره. حتی لحن همون نیست، زبان همون نیست، صدا همون صدا نیست. بنابراین خیلی غریبه و خیلی با حالت مثلا دیکتوار یک چیزی خونده میشه. میخوام بگم چقدر طیفش میتونه وسیع باشه. تا نمونه هایی که من دارم و باشون کار کردیم که ما قشنگ اومدیم تو محتوا، اصلا هم تو ذوق نزده ها. یعنی صرفا تو صحبتاش تو اشاره داشته، اصلا گفته آقا ما میخوایم اسپانسرمونه، ولی معرفی کرده. آره، ولی نشستن خیلی دلی کنکاش کردن در اون محصوله، تجربه خودشون رو گفتن، از اینکه این چه فرهنگ، اصلا وارد مسئله فرهنگ شدن، فرهنگ سرمایه گذاری شدن و خیلی اووردنش تو دل بحث، اووردنش تو دل محتوا. احتمالاً ظرفیتش وجود داشته که تونسته این کار رو بکنه. بله. ما در مورد این صحبت کردیم که این مقاومته توی بچه‌هایی که فضای دلی براشون بوده تجربه کردی، ولی کسایی که نگاهشون برنامه سازی بوده، تیم سازی بوده، بیزنسی بوده، خیلی هم چیز قشنگی ها، بیزنسی بوده، اینو باید کاری کنیم که آدم ها یاد بگیرن نگاه جدی به عنوان یک کسب و کار در تولید محتوا بیزنسش میکنه، پایدارش میکنه و کمک میکنه که ادامه دار باشه. ولی اون نگاه دلیه که در موردش صحبت کردیم لزوماً میتونه ادامه دار نباشه. حالا ممکنه یه نفر این بودجه و توان شخصی رو داشته باشه که ادامه بده، این دیگه مسائل خودشه، ولی واقعیتش اینه که نگاهمون رو باید به اسپانسر یه ذره تغییر بدیم. یعنی شاید این کلمه هم یه ذره کلمه خوبی نباشه، اسپانسر. ما چون همیشه اسپانسر رو یه جایی استفاده کردیم که خیلی تو ذوق میزنه، یعنی اون جایی که میخواد خودش رو تحمیل کنه به کار. برای من خیلی موافق نیستم که مثلا کلمه اسپانسر کلمه خوبیه. چی رو پیشنهاد میدی براش؟ همون حامی که جای اشاره کردی؟ آره. حامی هم یه ذره شاید مثلا کلمه‌ای باشه که اینطوری باشه که خیلی CSRی باشه یا خیلی خیریه طور باشه. چیزی که من پیشنهاد میدم چطوره؟ اونم شریک تجاری پارتنرشیپ دیگه. پارتنرشیپ آره. اگر واقعا تو میخوای ببری، پارتنرت داره میشه تو اون بازه زمانی دیگه. کلا ما یه ذره ذهنیتمون نسبت به بیزینس ها خیلی ذهنیت های مثبتی نیست. مثلا بیزینس کلا یه فضاییه که یه جاییه که میخواد یه محصولی رو محصول بفروشه و به سایر مسائل و عوامل خیلی اهمیتی نمیده. ولی مسئله اینه که الان خیلی این دنیا این فضا شکسته شده. بیزینس ها هم یاد گرفتن که همه چیز فروش نیست، همه چیز فروش در لحظه نیست. اینم یاد گرفتن به هر حال. یعنی همه اونها هم یاد گرفتن که برندشون مهمه، ارزش‌های برندشون مهمه، ماندگاریشون در فضای رقابت مهمه و کارهایی که لزوماً تو رو در لحظه به سود نمیرسونن ولی لانگ ترم در واقع اثر گذارن رو اونها رو هم یاد گرفتن. یعنی اونها هم باهوش بودن در این فضای رقابتی و خودشون رو اداپت کردن با این فضا. ولی مسئله اینه که تو در نهایت متوجه بشی چه رسانه‌ای تو رو به تارگتات میرسونه، تو رو به اهدافت میرسونه و با هر رسانه‌ای باید چطور رفتار بکنی. در عین حال هم از اون سمت اگه بخوایم راجع به پادکست باز دوباره صحبت بکنیم، پادکستر هم باید خوب رسانه خودشو بشناسه. احساس میکنم که یه جاهایی پادکسترها هم پتانسیل رسانه‌ای که دستشون رو خیلی عمیق کشفش نکردن. مثل همین که بهت گفتم دیگه، یعنی اون دلیا دیگه. ببین حالا ممکنه من نمیتونم 0 و 100 بگم که فقط دلیا دارن این کارو میکنن یا کسی که کار تجاری کرده باشه، آگاه باشه نسبت به فضا تجاری میکنن، باز میگه خب 30 ثانیه دارم بهش میدم دیگه، 30 ثانیه وقتمو دارم بهش میدم، 3 ثانیه از پلتفرممو دارم بهش اختصاص میدم. میگم لزوما انگار نمیشه یه خط کشید بگه اینا دارن این کارو میکنن اونام دارن اون کارو میکنن. بیا یه ذره عمیق‌تر بشیم. درسته ما در مورد این صحبت کردیم که میشه
نیتیو حضور داشت، در هم تنیده بشیم با محتوا، با هویت خود برنامه. بیایم یه مرور کنیم که چه پتانسیل‌ها و چه فضاهایی وجود داره. ما تا الان خیلی تمرکزمون روی بخش صوتی بود. بله، روی بخش صوتی بود. الان که داریم در مورد ویدیوکست صحبت میکنیم، من مرور میکنم هر جا احساس کردی میتونی پیشنهادی بدی یا حتی من دارم از یک جای دیگه‌ای به موضوع نگاه میکنم بگو. من چیزی که دارم میبینم فضاهایی که برای ویدیوکست وجود داره پروداکت پلیسمنت. تو راحت میتونی محصول رو نمایش بدی، چه حالا توی دید چه در بک‌گراند. این فلان محصول که حتی توی بک‌گراند ما توی ست ما چیده شده میتونه کاملا تجاری شده باشه. تو سینما هم این خیلی وجود داره. آفرین. تو سینما که اصلا ریپلیسمنت وجود داره، میان پروداکت رو عوض میکنن میذارنش اونجا. بله. که تجربیات عجیب غریبی وجود داره. مثلا گاتو یادته؟ گیم آف ترونز رو یادته؟ لیوان استارباکس و همه میگفتن عجب سوتی. نه عزیزم، سوتی نبوده. مگه میشه وقتی 2000 بار داره محتوا دبل چک و تریبل چک و نمیدونم کوارتبل چک میشه همچین سوتی پیش بیاد؟ نه، کاملا. شاید اصلا دوست دارن به عنوان سوتی هم مثلا. آفرین، چون وایرال میشه. بله، چون وایرال میشه. این میتونه باشه، میتونه دایرکت منشنینگ باشه، میتونه نشون دادن لوگو روی تصویر باشه، حالا به صورت پاپ آپ، میتونه زیرنویس باشه، میتونه در بک‌گراند باز دوباره لوگو شما حضور داشته باشه، چون خیلی از برنامه‌ها داری میبینی. میتونه خیلی نیتیو تر باشه، گفتگو باشه اصلا. آره، تو دل خود گفتگوی دو نفر این اتفاق بیفته. مثلا بزنم، توی موشو یه ویدیوکست عربیه که من خیلی دوستش دارم، بارها در موردش صحبت کردم، برای محمد اسلام. با مهمونش نشسته بودم صحبت میکردم، گفت گرسنت نیست؟ من خیلی گرسنمه. گفت چرا؟ همونجا هم تبلیغ پلتفرمی که سفارش آنلاین دادن شد، هم تبلیغ غذایی که سفارش دادن، هم غذا رسید، نشسته بودن گپ می‌زدن، غذا رو شروع کردن خوردن، در موردش صحبت کردن. دیگه این یه ذره خلاق بودن در تولید محتوا دیگه. میدونی چی میگم؟ به همین راحتی. حالا میره جلوتر، تو میتونی پری رول پخش کنی، مید رول پخش کنی. این چیزیه که من ندیدم تو فضای خودمون، ولی توی فضای بین‌المللی زیاد دیدم. آقا مثل 3 تا 4 تا باکس داره. حالا میشه مثلا معرفی مستقیم، معرفی خود میزبان، معرفی تیم، معرفی خود یکی از آدم‌های سازمان. یه ویدیو آماده‌ای و مثلا ویودی داری پخش میکنی ولی کاملا سازمانیه. یه فعالیتی وجود داره پی تو پلی که آدم‌ها پول بدن توی یک برنامه حضور داشته باشن. تو برنامه‌های تلویزیونی از 60 سال پیش این اتفاق داشته میفته، تو پادکست هم داره میفته، تو ویدیوکست ها. بله، که مهمان حتی تجاریه. آره تجاریه، پول داده توی اون برنامه حضور داشته. دیگه فکر میکنی چه فعالیتایی هست؟ یه مثال دیگه هم بزنم، مثلا مجموعه زیتاک رو، یه سازمانی اسمشون رو نمیارم، ما برای اونا طراحی کردیم. خود زیتاک رو ما به عنوان یه شو جدید برای یه مجموعه پیشنهاد دادیم، باشون هم همکاری نکردیم ولی انقدر ایده جذاب بود که من خودم با سرمایه‌گذاری شخصی خودم تولیدش کردم. ببین معمولاً ایده هایی که برای یک سازمانیان تو ذهن من حداقل اینطوریه، نمیتونم، شاید حرفم مثال نقض داشته باشه، که خیلی موفق نبودن. یعنی یه جا یا فیل شدن یا اونقدر که باید نگرفتن. احتمالاً اگه بررسیشون هم بکنیم میشه به یک دلایل مشخصی رسید. بنابراین وقتی تو داری وارد ساخت میشی به عنوان یک بیزینس، خیلی فاکتورهای ریزی هست که مرز بین موفق شدن یا فیل شدن تو رو در واقع تعیین میکنه. و میگم مثالهای زیادی هست از اونایی که فیل شدن یا ادامه پیدا نکردن یا نتونستن اون مخاطبی که میخوان رو به دست بیارن یا اصلا بیزینس به این نتیجه رسید که مثلا اهدافشون برآورده نمیشود و اینها. اینو از این جهت میگم که ما هم در این زمینه ورود کردیم، یعنی یه جایی احساس نیاز کردیم که باید همچین کاری بکنیم و وارد برنامه‌سازی شدیم. وارد برنامه‌سازی شدیم. این بعد از این که ما یه سری
کار اسپانسری پادکست رو جلو بردیم، خب دیدیم که ظرفیت‌های خیلی زیادی در این فضا هست. یه سوالی اینجا پیش میاد، ظرفیتتون نبود؟ یعنی کسی نبود که اون کار رو انجام بده شما بخواید کنارش قرار بگیرید، برای همین خودتون وارد تولید و اجرا شدید؟ کسی بخواد برامون تولید بکنه؟ نه منظورم اینه که مثلا یه شویی که الان رفتید راه اندازی کردید وجود خارجی نداشت که بخواید کنارش قرار بگیرید، برای همین نبودم. یعنی ظرفیت‌هاش یعنی فضای خالی هم بود، گپ هایی بود که میشد پر کرد. یعنی ما اونجایی که باید اسپانسر می‌شدیم انگار همه رو داشتیم شناسایی می‌کردیم و داشتیم اسپانسر می‌شدیم و اون فضا رو داشتیم پر می‌کردیم. اگر بود میرفتید بسازید؟ نه قطعاً. اگر ما فضای خالی رو نمیدیدیم برای چرا باید میرفتیم پرش می‌کردیم؟ چون شما باید همیشه یک احساس بکنید که یکی از معیارهایی که شما برای برنامه‌سازی قطعاً تو بیشتر بلدی هست اینه که من دارم چه نیازی رو پر میکنم تو این فضا. اگه یه پادکستی مثل کوزی کورنر دقیقاً وجود داشته باشه تو بعید میدونم میرفتی دوباره تولیدش میکردی یا حداقل یک تمایزهایی ایجاد میکردی که تو رو متفاوت بکنه از اون پادکست دیگه. گفتم ما یک فضای مالی سخت بودیم که نیاز داشتیم که فرهنگ سازی بکنیم در کنار کارمون. چند تا دلیل داشت. ببین یه مسئله این بود که خب به صورت کلی و به صورت حالا هیستوریک از چند سال که یکم نگاه ها به فضای بورس یک فضای منفی بود. یعنی آدم ها اسم بعد از اون اتفاقات سال 98 و اینها و اون ریزش سنگین بورس که مردم خیلی ضرر کردن و اینها، فضا نسبت به فضای بورس خیلی منفی بود. یعنی هنوزم فکر میکنم خیلی زیاد هست آدما تا بهشون بگی بورس یاد ضررها و زیانهاشونه و اصلا دلشون نمیخواد وارد این فضا بشن. و در عین حال فضای بورس بعد از اون دوران خیلی تغییر کرده بود. و سوم این که کارگزارها عامل اون اتفاقات نبودن اما به عنوان عامل اون اتفاق شناخته میشدن. یعنی فاکتورهای مختلفی بود. و در این حال ما نیاز داشتیم که این در واقع فرهنگ رو برگردونیم به فضای مالی. یعنی به آدم‌ها بگیم که چه اتفاقی افتاد و چه ظرفیت‌هایی در این فضاهای سرمایه‌گذاری در واقع بازار سرمایه وجود داره. اما در عین حال هم نمی‌خواستیم که یعنی میگم چون حرف سختیه برای شما لزوماً وقتی اونو از زبان یک کسی که خودش دستش تو کاره بگی شاید مورد توجه قرار نگیره. یعنی بگه خب این دنبال منافع خودش هست و میخواد منافع خودش رو تامین بکنه در این مسیر، برای همین داره اینا رو به من میگه. ما نیاز به یک فضای سومی داشتیم انگار که از برند ما دور باشه ولی در عین حال فرهنگ سازی بکنه در حوزه سرمایه گذاری. در واقع 1 سال شاید داشتیم به ساختش فکر میکنم، شاید بیش از 1 سال. یعنی این نیازه بود که اصلا من خودم این نیاز مطرح کردم که بریم به ساخت یک پادکست و احتمالاً بخش مهمی از اون نیازهای ما رو در حوزه فرهنگ سازی تامین خواهد کرد. اما اختلاف نظرهایی هم داشتیم. یعنی مثلا این نگاه وجود داشت که خب خودمون بسازیم. خودمون با ظرفیت‌های داخلی سازمان بسازیمش. یعنی برنامه ساز نیاریم، خودمون بسازیم. بعد خیلی سخت‌تر و پیچیده‌تر میشد. آره سخت‌تر میشد واقعا. بعد مثلا برندد خودمون باشه، مثلا اسمی از ما باشه، ما یه گینی از این در واقع دریافت بکنیم و از اون طرف هم طیف‌های اونور طیف دیگه که نه ما نباید این کار رو انجام بدیم، باید یک برنامه سازی وجود داشته باشه، ما باید برند خیلی عقب بشینه. در واقع بحث خیلی طولانی بود و این جمع‌بندی ما در مورد این مسئله هم خیلی زمان برد. یعنی بسیار ایده های مختلفی حتی از سمت خود من وجود داشت تا بالاخره به یک ایده رسیدیم و انگار که پلتفرما ولی وجود داشت. مثلا چراز فعالیت داشت میکرد. بله چراز بود. بورسان بود. بله فردای اقتصاد بود. دیگه چه مجموعه‌ای که این مدلی بودن برنامه داشتن تولید میکردن؟ مجموعه هایی که مستقل بودن نبودن دیگه. درسته که داشتن راجع به اقتصاد حرف میزدن ولی خودشون یک سازمان نبودن. حتی فردای اقتصاد هم خیلی از در واقع کیان دور بود. ولی ما یه نیاز دیگه داشتیم. اونا داشتن یه کار دیگه انجام میدادن. ما میخواستیم خیلی بیسیک محتوا تولید بکنیم. یعنی ما دقیقاً میخواستیم مبانی سواد مالی بگیم انگار.
مثلا اون کار رو شاید فردای اقتصاد نمی‌کرد، داشت راجع به اقتصاد کلان صحبت می‌کرد. چرا رفتید ویدئویی کار کردید؟ چرا صوتی این کار انجام ببین ندادید؟ اولش واقعیت ایدمون صوتی بود. خب یعنی اول ایده اولیه کیف پول واقعا صوتی بود. آخه پیچیدگیش چند ده برابر میشه وقتی از صوتی تبدیلش میکنیم به ویدئویی. ببین اینطوری بود که ما در واقع وقتی که به ایده کامل شد و داشتیم به اجرا نزدیک میشدیم و تونسته بودیم که در واقع فضای ساخت رو فراهم بکنیم و به نظر میرسید که خیلی میتونه موفق باشه. و چجوری فهمیدید میتونه موفق باشه؟ ببین یکم واقعا تستی رفتید، مثلا پایلوت ضبط کردید، خروجی ها رو بررسی کردید، با آدم ها نشستید، هیچ کدوم از این کارا رو واقعا نکردیم. ببین اینطوری بود که مهمترین مسئله که خود من تو ذهنم بود این بود که اگه با اسم برند باشه موفق نخواهد شد. مهمترین عاملی که تو ذهن من بود این بود. شهودی باش برخورد کرده بودم، یعنی هم تجربه من در حوزه پادکست ها بوده انگار و تجربه هایی هم بود که خب نمیتونستن موفق، یعنی نمیتونستن رشد کنن. ببین تا یه جایی شما وقتی با اسم برند دارین کار میکنی به نظر من یه سقف بالا سرتونه که نمیذاره این سقف رو بشکافید و رشد کنید به اندازه کافی، شما محدود میکنه برند. ولی اگر که بتونید برند رو یکم عقب نگه دارید و صبوری بکنید در مورد برند و اجازه بدید که اون برند جدید رشد بکنه، اون وقت میتونید از دستاوردهاش و باری که داده استفاده بکنید به نفع برند. و با همین ایدم در واقع تونستیم که موافقتش رو بگیریم، یعنی گفتیم بذاریم رشد بکنه به اندازه کافی، اگر دیدیم با این ایده رشد کرد که ادامه میدیم و اگر هم دیدیم که موفقه و داره بزرگ میشه اون وقت میتونیم برند رو بهش اتش بکنیم در واقع بعد از اینکه اون اعتماد لازم بهش ایجاد شد. و با همین ولی یه کاری انجام ندادید. به مثلا فعالیتی که شما انجام دادید رو مشابه پامپ میبینم. هر دو اومدید یک شوی اختصاصی رو تولید کردید. حالا یکی جنبه آموزشی داره، یکی جنبه سرگرمی داره. تفاوت از این جنسه که شما اصلا کامل عقب وایسادید و هیچ اسمی از خودتون نبردید. اونور لوگو رو قشنگ تو چشم میکنه، دائم داره. حتی اومده یه فعالیتی هم موازی باهاش روی خود اپلیکیشنشون درست کرده که آدم‌ها رو درگیر کنه، درگیر نگه داره. این از چه زاویه‌ایه؟ اونجا خب سرمایه گذاری کلونم روی بوست کردن محتوا و پوش کردنش برای اینکه حسابی دیده بشه اتفاق افتاده. اینجا شما اون فعالیت هم انجام ندادید. بله. یعنی نه تنها خودت رو موفق بوده حالا اون که شما گفتین؟ عدید من که خیلی موفق بوده. خودشون طبق گزارشاشون دارن میگن تو فصل اول ما 1 میلیون مخاطب گرفتیم. آفرین. 1 میلیون کاربر گرفتن برای پلتفرمشون. یه تفاوتی داره دیگه. ببین اون طنز یک مهمان در واقع هنرپیشه داره دعوت میکنه یا یک مهمان معروفی داره دعوت میکنه، ولی ما داریم توی اونجا داریم یک مفهوم سنگین اقتصادی میگیم. میگم شما بارتون اصلا کاملا آموزشی اون سرگرمیه. اون اصلا سرگرمیه. خب من دارم میگم مگه هدف یک کسب و کار این نیستش که دیده بشه، شنیده بشه؟ ما یه بخش اینو داشتیم که میگم ما یه سری ارزش فرهنگ سازی و مسئولیت و اینا رو قبول دارم همه رو. در این حوزه چرا عقب وایسادی؟ چرا نذاشتی مخاطب بیشتر ببینه؟ چرا کاری نکردی اون پیامت فرستاده بشه برای مخاطب‌های بیشتری در دسترس باشه؟ این سوال من اینه. ببین چند تا فاکتور بوده. یکی همون بحث که گفتم، بحث نهادهای مالی در ایران یک دافعی به نسبت بهشون وجود داره. نباید با رمز ارزها خیلی مقایسهشون بکنی. به خاطر گذشته سال 98 و فلان اینها و خود ماهیت بورس که در واقع یک سری اشتباهاتی در ذهن آدم‌ها متاسفانه شکل گرفت. بنابراین یک دافعی وجود داشت. در عین حال اگه برند هم می اومد به این دافعه سوار می شد، احتمال این که در واقع ما خیلی به این متهم بشیم که داریم چیزی رو پروموت می کنیم یا جریان فکری رو ایجاد می کنیم به نفع خودمون وجود داشت، در حالی که واقعا ما به دنبال این نبودیم و ما اون مخاطبمون رو و اون مشتریمون رو در جای دیگه‌ای داشتیم، مثلا نیاز نبود وارد این هیته بشیم. ولی واقعیتش این بود که ما یک سری ارزش‌هایی داشتیم، یک سری تمایلاتی داشتیم که اصلا یک فرهنگی رو جایگزین اون ذهن قدیمیه بکنیم که واقعا
اشتباه بود و جامعه هم در عین حال در یک وضعیت اقتصادی بود که نیاز به کمک داشت برای اینکه کجا سرمایه گذاری بکنه، چه سرمایه گذاری براش مناسبه و خلأش هم وجود داشت. درسته که ما رسانه‌های اقتصادی داشتیم، ولی از جنس این که مشخصاً با زبان ساده یک مخاطب عام رو تارگت بکنه و بخواد به یک زبان ساده‌ای مفاهیم اقتصادی بگه نداشتیم. بقیه داشتن راجع به اقتصاد کلان شاید صحبت می‌کردن و ما اینو واقعاً کم داشتیم. همه اینها باعث شد که این تصمیم رو بگیریم که برند رو عقب نگه داریم تا مخاطب به ما اعتماد بکنه و واقعاً صادقانه محتوا تولید بکنیم. محتوا لزوماً در خدمت محصولات ما نیست، کمان که هم نگاه بکنین هم مثلا لزوماً ما اونجا پروموتی راجع به محصولات خودمون به صورت خیلی مشخصی انجام نمیدیم. بعدها وقتی که مثلا ما 10 اپیزود منتشر شد یه جاهایی اعلام کردیم که اسپانسر آگاه هست و واقعاً هم در حد اسپانسر بودیم. یعنی ما در برنامه سازی دخالتی نداشتیم. ما انگار فضا رو مهیا کرده بودیم که یک محتوایی در این خصوص ساخته بشه در حوزه سواد مالی و ابهامات زیادی هم واقعا وجود داشت، اینکه موفق میشود یا نمیشود، اصلا مخاطب این محتوا رو دوست داره یا نداره، اصلا به قول تو باید وارد تصویر بشود یا نشود. همه این ابهامات برای ما هم وجود داشت و اصلا تصمیممون بر این بود که 5 قسمت میسازیم و اگر که نگرفت دیگه ادامه نمیدیم. یعنی تعریفش از گرفتن نگرفتن چی بود؟ یه معیارهای برای خودمون انتخاب کرده بودیم دیگه. مثلا گفته بودیم مثلا از لحاظ تعداد مخاطب، سابسکرایب، به هر حال کامنت ها، ساین هایی هستن که به تو میگن که این پادکست گرفته یا نگرفته و خودشو به نظر من توی اون 2-3 تا اپیزود اول نشون میده و خدا رو شکر اینطوری بود که استقبال خیلی خوبی ازش شد بدون اینکه ما مثلا حتی پروموتی روی کیف پول انجام بدیم یا در واقع تلاشی بکنیم از زاویه خود برند که بخواد این رو پروموت بکنه و از مثلا ظرفیت‌های خودش برای تبلیغاتش استفاده بکنه، که الان هم مثلا تا الان هم این کار رو انجام ندادیم مثلا به هیچ وجه. تموم شده؟ نه، ادامه خواهد داشت؟ نه ادامه خواهد داشت و در واقع به فکر توسعهش هم هستیم که بتونیم چطور میتونیم از این برنده که شکل گرفته در واقع بتونیم به شیوه‌های دیگه استفاده بکنیم. تجربه ورود به برنامه سازی برای شخص خودتو و سازمانتون از چه جنسی بود؟ برای من که حتما خیلی جذاب بوده، برای سازمانم همینطور بوده، به خاطر اینکه شما وقتی یک بازوی رسانه‌ای به خودتون اضافه میکنید بی نهایت آپشن های جدید برای شما ایجاد میشود. میتونید چه در مذاکره ازش بهره ببرید، چه در این که بخواین خودتون رو پروموت بکنید. حالا نه اینکه ما بخوایم در این کار بکنیم، میخوام به ماهیت و ذات انگار رسانه اینه که به شما بی نهایت ابزار میده برای اینکه ازش استفاده بکنید و یا بخواین که اون رو توسعه بدید. یعنی محدودش نکنید به صرفاً به یک محصول ویدئویی. من حتی خودم توی ذهنم اینه که خیلی میتونه فراتر از اینها ظاهر بشه کیف پول. یه سوالی فقط از من پرسیدی که چرا وارد ویدئو شدید؟ نبود. میگم اوایلش ما اصلا به این فکر نمی کردیم، بعدن اینو بهش اضافه کردیم و اونم زمانی بود که دیدیم که خیلی میل به یوتیوب داره در ایران افزایش پیدا میکنه. یعنی مثلا حدود 1 سال خورده پیش تقریبا یه دورانی بود که یوتیوب مورد اقبال قرار گرفت در ایران. تا قبلش وجود داشت، آدم‌هایی فعالیت می‌کردن ولی یه سری کامیونیتی خاص بود، عمومی نشده بود. بچه‌هایی که توی حوزه گیم بودن خیلی بودن، یه سری از نوجوانایی که دنبال سرگرمی بودن، کسایی که برنامه‌های آموزشی خاصی دنبال می‌کردن. یه فضای واقعاً دانشگاه طوری بود که یه سری مخاطبای خاصی هم داشت. ولی الان مقایسه بکنید با 1-2 سال پیش اصلاً یک دنیای متفاوتی شده و میل به دیدن یوتیوب بسیار مثلا به اندازه اینستاگرام در حال افزایشه و ما هم از این فرصت استفاده کردیم و تبدیلش کردیم به ویدیوکست پادکست. من خودم تجربه خیلی خوبی داشتم و یه راه رو برای حضور برندهای دیگه یا برای کارهای جدید دیگه که ممکنه هر برند دیگه با خلاقیت‌های خودش بخواد اون رو انجام بده باز کرده، به خاطر اینکه جزو معدود برنامه‌هایی هستش که یک سازمانی ورود کرده و بسیار هم موفق بوده. یعنی در برنامه سازی ها، یعنی شما مثلا با اون مثالی که خودتون زدین، اون در برنامه سازی ورود نکرده، ما در برنامه سازی ورود کردیم، یعنی به عنوان سردبیر
و تهیه کننده ایستادیم در برنامه، ولی یک سری میگم جزئیات و نکات ریزی بوده که ما رو موفق کرده. حالا یه نکته جالبی بگم که تو فضای ایران من ندیدم تا حالا تجربه بشه، ولی تو خارج از ایران خیلی عادی شده که میرن حتی برنامه‌ها رو سازمان‌ها میخرن. این فلان پادکست ویدیوکست رو میره میخره و صرفاً اجازه میده پایدار بمونه کار خودش رو انجام بده. ببین ایده این که میگه چرا خودتون ورود کردین، یعنی انگار که ایده خیلی آروم آروم و انگار با من بزرگ شده دیگه. من میگم مثلا 2 سال 3 سال پیش که ورود کردیم به این که اسپانسر پادکست ها بشیم، همیشه اون دغدغه مربوط به فرهنگ سازیه، این که ما چطور میتونیم این تصویر منفی نسبت به فضاهای مالی رو تغییر بدیم، همیشه در ذهن من وجود داشته. ما چون یه ذرم فرهنگی هم میبینم، یعنی من مثلا نمیدونم آدمهای پولدار تو ذهن ما یه ذره آدمهای مثلا مثبتی نیستن، یا مثلا نهادهای مالی نهادهای مثبتی توی ذهن ما نیستن به صورت کلی، ولی وقتی واردشون میشه همه لزوما اینطوری نیستن و دنیاهای مختلفی با هم دارن، ژانرهای مختلفی ان، سرویس هاشون با هم دیگه فرق میکنه، اما انگار ما همه رو میبریم توی یک کاتگوری دسته‌بندی میکنیم و خیلی هم اوکی نیستیم باش. و واقعیت هم یکی از دلایلی که ما برند و عقب نگه داشتیم همین دغدغه‌ها، نگرانی اینو داشتید که از این دست بک فایر داشته باشه. دقیقاً. ولی مسئله اینه که ما باید یه جایی این فرهنگ رو اصلاح میکردیم دیگه. این رسالتی هم برای خودمون قائل بودیم که ما نیاز در حوزه فرهنگ سرمایه‌گذاری ورود کنیم و این فرهنگ رو اصلاح بکنیم که چرا ما باید سرمایه‌گذاری بکنیم. ما مثلا اگر یه نفر بیاد از دوستان ما هم بگه من مثلا 20% از حقوقم رو مثلا میرم طلا میخرم، شاید به نظرمون اینجوری برسه که یه زاویه های منفی تو ذهنمون جرقه میزنه، مثلا چه آدم مثلا مادیه، چقدر مثلا فلانه، اینا اینجوری احساس می‌کنیم که چه آدم مثلا آینده سرمایه گذاری داره میکنه، یا مثلا چه آدم مثلا با دیسیپلینیه، یا آدمیه که داره مثلا جدی به زندگی فکر میکنه. حتی خود منم جز هم کاتگوری بودم و من وقتی مثلا زمانی که اومدم آگاه خیلی دور بودم از فضای سرمایه‌گذاری، من چیزی در مورد سرمایه‌گذاری نمیدونستم، مثلا حتی بورس هم حتی اسمشو شاید نشنیده بودم در این حد، و از یه فضای کاملا آکادمیک میومدم توی این فضا و اینجوری بودم که حالا یه 6 ماه اینجا بعد خداحافظی میکنم از این فضا. ولی وقتی وارد شدم دیدم که چه دنیای جذابیه، چقدر میشه کار انجام داد و چقدر متفاوته با فضاهای دیگه، و برای همین این دغدغه مثلا در من وجود شکل گرفت. اون بحث فرهنگ سازیه یه ذره اون ریشه‌های آکادمیک و ریشه‌های فرهنگی منو قلقلک میکرد و دوست داشتم که حتما تو این حوزه ورود بکنیم. ممکنه گینشو همیشه ما نبریم، ولی مسئله اینه که شما مثلا دیجیکالا شما دارین یک فضایی رو باز میکنید که یک فضای رقابت سالمیه و شما نیاز دارید که اصلا این دنیا رو باز بکنید بابش رو. بحث صندوق های سرمایه گذاری یه بحث بود خیلی آدم مثلا خیلی کم آدمی پیدا میشد که مثلا به گوشش شنیده باشه که اصلا صندوق چی هست. تا همین 2-3 سال پیش هم همین طوری بود، یعنی شما نمیدونستین اصلا این چه آپشنیه، چون فکر می‌کردید بورس یعنی این که من برم خودم سهام بخرم دیگه. هیچ آشنایی بیشتری با این مباحث ما نداشتیم، من خودم که شخصا اصلا نداشتم و این مسئله ما بود که چطور میشه این آپشن ها رو به عموم مردم گفت. یه سری آدمایی بودن که خیلی تخصصی داشتن در این فضا معامله می‌کردن، گینشون رو می‌بردن، ولی مسئله ما و دغدغه و رسالت ما جای بیرون از اینها ایستاده بود، جایی که ما میگفتیم ما باید آدم‌ها رو توانمند کنیم و در این اوضاع و احوال اقتصادی اینجا باید اون فرهنگ رو قلقلک بدیم، انگار آشنا کنیم با ابزارهای جدیدی که کلا توی بازار وجود، ولی ما ابزارشو نداشتیم اون موقع. یعنی ما اصلا هیچ راهی برای این که بتونیم با مخاطب حرف بزنیم نداشتیم. برای همین رفتی سمت خلق یه نیو مدیا بر خودتون. برای همین سعی کردیم که یک مدیایی، و خیلی برام مهم بود، حداقل برای من خیلی مهم بود که موفق بشه. تازه شما رفتید بیسیک ترینش رو که برنامه سازی انجام بدید. مثلا من مثالی بزنم، مثلا ردبول نیو مدیا خودش آدما فکر میکنن مستندات و برنامه‌ها و ایونت هاست. نه، یه پروداکشن هاوسی و اینا اومدن 2004 یا 2005 راه اندازی کردن که نیو مدیاشون استودیو شد.
یا برای مثال باز دوباره مجموعه ها و برندهای بزرگی رو داریم که نیو مدیاشون اپشون شده. بله. مثلا نایکی اومد یه اپی رو درست کرد، اگر اشتباه نکنم اپ رانینگ، اپ ورکاوت، 2 تا 3 تا اپ مختلف رو که نیو مدیاش شد. چهره‌های مهم، ورزشکارایی که باهاشون قرارداد داشتن رو اومد دوره‌های ویدئویی آنلاین براشون روی اون اپلیکیشن‌ها به رایگان برای عموم گذاشت و الان تبدیل شده به رسانه جدید خودش برای اینکه بتونه با مخاطب و کامیونیتی خاص خودش ارتباط عمیق‌تری رو داشته باشه. دقیقا اون همون جاییه که میگم باید شما بدونید که بیزینس شما چه چیزی نیاز داره و اونجا خلاق باشین دیگه. قرار نیست اون مسیری که همه رفتن رو بقیه به دنبالش برن یا همون کاری رو بکنن که دیگران دارن انجام میدن. نگاه خلاقیت اونجاست که شما چند تا فاکتور رو کنار هم قرار میدین و به بهترین راه حل ها برای اون میرسید که چه چیزی میتونه باشه. ممکنه سخت باشه چون باید بجنگید، عده‌ای رو قانع کنید، توجیه کنید و ممکنه همیشه این ابهامات هم در واقع وجود داشته باشه که اصلا ما موفق بودیم یا نبودیم حتی. اما انگار که یه راهیه که تو به عنوان یک کسی که در یک جایی از سازمان نشستی که رسالت در واقع اینه که برند و ارزش‌های اون رو تقویت بکنه، انگار باید به جون بخرید. یه نکته جالبی پشت صحبتات هست، من میخوام یه ذره نور بهش بتابونم. تو داری میگی که خود کسب و کار، خود برند، خود سازمان باید خلاق عمل کنه. برنامه ساز، پادکستر، ویدیوکستر یا هر عنوان دیگه‌ای که میخوایم روش بذاریم باید خلاق‌تر عمل کنه. شخصی که مسئولیت این رو داره که بیاد اون کارها رو برای سازمان انجام بده، پل رابط سازمان با برنامه ساز بشه، اون شخص باید خلاق‌تر عمل کنه. بله. شخص خودت، زاویت، نگاهت به خلاقیت چیه؟ کوزی کورنرت اصلا کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق‌ترین نسخه خودت رو داری تجربه میکنی؟ برای من خلاقیت اونجایی اتفاق میفته که خیلی تنهام. پیارا معمولا خیلی شلوغن دیگه. در واقع آدمایی هستن که همیشه تلفنشون خیلی زیاد زنگ میخوره و آدمای زیادی باشون کار دارن. ولی من خودم به شخص خیلی آدمیم که خیلی اونور طیفم، خیلی درونگراه و نیاز برای خلاقیتش نیاز به تنهایی داره و خلاقیت هم دقیقاً اونجاها شکل میگیره که من اگر که تنهام در خلوت خودم و شروع به مطالعه میکنم. این مطالعه کردن حالا ممکنه که خیلی مرتبط با موضوع خودم هم نباشه ها، ولی انگار ورزشیه برای ذهنم که شروع کنه به خلق کردن، به ایده پردازی، به فکر کردن. چون ما همیشه در موقعیت فکر کردن نیستیم. یه در یک موقعیت‌های خاصی هستش که ما میتونیم بگیم که داریم فکر میکنیم. متمرکز و دقیقاً. آگاهانه دارم به یک موضوعی فکر میکنم. من فکر میکنم در اکثر مواقع ما توی این حالت نیستیم. نه. بیشتر داریم به صورت اتومات یک سری کارها رو انجام میدیم. افکار از ذهنمون رد میشه. بله. ولی برای من اون لحظه‌ایه که در واقع نشستم و مطالعه کردن و کتاب خوندن به صورت کلی کمک میکنه که من روشن شه مغزم. میدونی که چه کار باید میکنه؟ چه کار میکنه؟ تمرکز تو رو بالاتر داره میبره. صدای مغز رو ساکت‌تر میکنه. حالا آدم متفاوتن دیگه، نمیدونم مدل تو چجوریه. با ذهنت میخونی یا با چشمات میخونی؟ من با ذهنم. یعنی تو سرت صدای خودت رو میشنوی. آره. این دقیقاً یکی از اون نکاتیه که سرعت مطالعه رو میاره پایین‌تر ولی تمرکز رو میبره بالاتر. من فکر می‌کنم اونجاها خلاقیت برای من حداقل روش میکنه. ولی خب حالا خودت میدونی خلاقیت یه مفهومه اصلا تعریف مشخص و دقیق و استاندارد واحدی نداره دیگه. و هر کسی میتونه یه جوری باشه. بله. شاید ترکیبی باشه از تجربیات تو، تجربیات از آگاهی تو که چقدر به شرایط، به همه چیز آگاهی، چقدر اصلا به دنبال خلاق بودن هستی. گاهی ما داریم یه روتینی رو زندگی میکنیم، کار میکنیم. یه نکته منفی که وجود داره، آدم‌ها خلاقیت و نوآوری رو یک چیز میدونن ولی لزوماً این دوتا چه فرقی داره؟ یک چیز نیستن. خلاقیت میتونه خیلی بیسیک‌تر، کاربردی‌تر و حتی در امور تکراری باشه. لزوماً تو اولین نفر یا ابداع کننده اون چرخ نباشی که نوآوری اتفاق افتاده باشه. میتونی با وصل کردن 4 تا چیزی که همیشه حضور داشته به یک چیز خلاقانه که برای تو کاربرد داره برسی. ولی نوآوری لزوماً این نیست.
که خلق جدیده. آره، یک چیزیه که از نو اصلا ممکنه تو ابداعش کرده باشی. فکر کنم چون آدم‌ها این دو تا با هم قاطی میکنن و یه نوآوری یه چیز عجیبی و دور از دسته، کلا دور خلاقیت هم ختم میکنه. همین رو میخوام بگم. ببین یه تئوری داریم توی تعریف خلاقیت، اسمال سی و بیگ سی، چون تعریف ها متفاوته دیگه. در میاد میگه که خلاقیت های روزمره که اسمال سیه، مثل این که چی بپوشم، مدل مومو چی کار کنم، غذا چی درست کنم، میخوام فلان جا برم چه مدلی برم، با کی برم. اینها حل مسئله های روزمره و روزانه‌ایه که تو به واسطه خلاقیت داری به جواب میرسی بر اساس اون محدودیت هایی که داری، چارچوبایی که داری، اهدافی که داری. ولی بیگ سی اون خلاقیت های خیلی بزرگه که قراره زندگی خیلی ها رو تغییر بده. اینه که مثلا فلان مبحث علمی رو بری یه قدم پیش ببری یک تکنولوژی رو. نه، متاسفانه آدم ها فکر میکنن خلاقیت فقط اونه. برای همین ذهنیتشون میره سمت این که ما که خلاق نیستیم، ما که فلان نمی‌کنیم. خاطرم نیست کدوم یکی از مهمونامون بود ولی خیلی حرف جالبی میزد. میگه بیا اصلا فکر کن توی روابط روزمره خودت، با پارتنرت، با پدر و مادرت، با فرزند خودت، امروز یه ذره خلاق‌تر عمل کنی. اگه طرف بهت زنگ میزنه میگی از فلان جا میام، چی کار دارم، گوشیو که ورمیداری، به جای اینکه اون حرفای همیشگی تو تکه کلامتو بگی، یک مدل برخورد جدیدی رو با طرف داشته باشی. اون وقت ببین رابطت چی میشه. چه برسه حالا تو تصور کن تمام اینها رو تو زندگیت بتونی اجرا کنی. زندگیتون وقت چه تغییر و تحول عمیقی درش اتفاق میفته. قبول دارم صحبت تو، ولی شاید یه ذره سخت باشه. سخته؟ 100% سخته. امنیت تو تکراره، امنیت بله. تو عادته. مخصوصا ما هم که خیلی کلن آدم‌های از جهات دیگه، یعنی استیبلی نیستیم، بیشتر تلاش میکنیم که اون عادت‌ها رو برای خودمون ایجاد بکنیم، چون اون حس خلأ ما در فضای دیگر پر میکنه و هر شکستن این فضای امنی استرس‌های ما رو در زندگی خیلی بیشتر میکنه. بنابراین خلاق بودن در شرایطی که ما توش هستیم به صورت کلی، به نظر من هر کسی که داره انجامش میده داره کار بزرگی انجام میده، چون داره همه اون فضاهای امن خودش رو به هم میریزه، داره ریسک میکنه. حتی اگه مثلا فرض بکن که تو بخوای مسیر برگشتت به خونه رو تغییر بدی، چون نمیدونی با چه ترافیکی روبرو هستی، یعنی بازم داری ریسک میکنی و از یه خیابون دیگه میری که ممکنه با ترافیکای خیلی بیشتری روبرو. ما خودمون داریم روی خودمون تاثیر مضاعف میذاریم و ایده رو مثل چراغ روشن میکنیم و میدیم به هم دیگه و پخشش میکنیم دیگه. دقیقاً مصریه انگار. آره دقیقاً این مدلیه. سوال آخر رو ازت بپرسم. این گفتگو رو دوست داری به چه کسی تقدیم کنی؟ من دوست خیلی قدیمی دارم، تقریباً فکر کنم که 20 سال بیشتره که با هم رفاقت داریم و تو همه این 20 سال در همه مثلا خوبی ها و بدی ها، همه آرمال ها و آرزوهامون، در همه مثلا رویاهایی که نسبت به موفقیت هامون، در واقع همه چیز زندگی با هم شیر کردیم و خیلی دلمون میخواسته که این سری اتفاقات برامون بیفته و همیشه پا به پای هم حمایت کردیم. یه جاهایی اون منو حمایت کرده، یه جایی من اونو حمایتش کردم، البته بیشتر فکر کنم اون منو حمایت کرده و در واقع انگار که یک خواهری بوده برای من که من خودم اون رو آگاهانه انتخاب کردمش و دوست دارم که این گفتگو رو به در واقع الهه تقدیم کنم. دمت گرم واقعا. امیدوارم جفتتون سلامت باشید و دوستیتون هم پایدار بمونه. خیلی ممنونم. مرسی از تو که من دعوت کردی، خیلی لذت بردم. فدای تو عزیزم. امیدوارم گفتگویی باشه که در واقع اون چراغ رو شاید برای آدم‌های دیگه هم باشن. حتما به دست مخاطب خاص خودش برسه، حتما اتفاق میفته. سلامت. الهام مرسی واقعا. مرسی از ممنون که به کوزی کورنر اومدی. همونطور که دارید میبینید این کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. میدونم تکراریه، رو مختون خواهد رفت، ولی اشکال نداره، تکرارش میکنم. کوزی کورنر هدف این رو داره که بتونه
به یک پلتفرم تاثیرگذار تبدیل بشه. تو این مسیر به ما کمک کنید. همین پرونده ویژه‌ای که الان شاهدش بودید. به کسانی که فکر میکنید به دردشون میخوره این محتوا پیشنهادش بدید. میخواد مخاطب باشه، میخواد برنامه ساز باشه، میخواد هر کس دیگه‌ای که میتونه این محتوا براش مفید باشه. خیلی مراقب خودت باش. به زودی میبینمت. Cold now.